ضبط بزن. با درودی دوباره خدمت یکایک شما خوبان و نازنینان، سعید بهبهانی هستم. در این 22 روز از 10 ماه در 15 سال از 3 هزار خوشحال و خرسند از اینکه این برنامه ها مورد توجه شما نازنینان واقع شده است و سپاس دارم از اون دسته از عزیزانی که با مهر خودشون نسبت بهتر شدن برنامه به ما یاری میرسانند. عرضم به حضور شما که اجازه بدین که من صدای اینجا رو ببندم. بله، همونطوری که روی صفحه اول تلویزیون مشاهده می‌فرمایید، ما تلاشمون برای این استش که برنامه‌های روز بعد رو بنویسیم که شما مطلع باشید در روز بعد با چه کسی صحبت می‌کنید. خب تا اینجا خیلی موفق بودیم که این کار بکنیم، اما اینکه بتونیم سر دقیقه، یعنی فلایت اسکیجول بهش میگن، مثل پرواز طیاره، سر دقیقه بتونیم اینو بیاریم انجام بدیم، بر حسب اینکه در آمریکا زندگی میکنیم و تمام پروازها در آمریکا با ساعتها تاخیر انجام میگیره، این فلایت اسکیجول ما هم با کلی تاخیر صورت میگیره و پوزش میخوام از اینکه مثلا ساعت 9 رو ساعت 9 و ربع شروع میکنیم. از این بابت هنوز موفق نشدیم که دقیقمون رو درست بکنیم، ولی از اینکه تونستیم برنامه رو بنویسیم یه قدم بزرگ برداشتیم توی جمع رسانه‌های شنیداری و تصویری که بدونن آدما روز بعد در این ساعت چه کسی، چه برنامه‌ای، چگونه است. البته مثلا تلویزیون من و تو اینها یا بی بی سی می‌نویسیم مثلا سه‌شنبه ها ساعت 8 شب فلان و نمیدونم چهارشنبه ساعت 2 این برنامه است، ولی اینکه بتونی فردا یا همون ساعت آدما بتونن بدونن که برنامه بعدی چیه غالبا نیست. و این خب خوشحالیم که در این راه هم پیشگام بودیم و تونستیم که در این زمینه هم یه کاری رو انجام بدیم. اما بذار وقت رو تلف نکنیم، بریم همونجوری که روی صفحه اول می‌بینی، شمایی که از طریق رادیو و تلویزیون یا از طریق رادیو و تلفن، عرض میخوام رادیوی شادکست و تیونینگ برنامه رو پیگیر هستید یا سایر رادیوهایی که برنامه ما رو پخش میکنند پیگیر هستید، شمایی که از طریق تلفن 712 برنامه رو دنبال میکنی، به عرضت برسانم گفتگو میکنیم با آقای حسن اعتمادی، عضو هیئت دبیران نهاد هماهنگی جنبش سکولار دموکراسی ایران، و خوشحالیم، سپاس داریم از ایشون که این وقت گرانبهاش رو در اختیار ما هم قرار میده و به خانه کوچک ما هم سری میزنه و هر بار که ازش خواهش کردیم لطف کرده و دعوت ما رو پذیرفته. از این بابت بسیار از ایشون سپاسگزاریم. اما بریم نخست به ماجرای سوریه بپردازیم، از ته داستان شروع کنیم. و اینکه امروز هم میدونی که آقای نمازی و داستان آتیه بهار و بیژن خواجه‌پور و همونایی که حسن دایی مرتب راجعشون حرف میزد اونا رو هم در تهران گرفتن، یعنی سیامک نمازی رو در تهران 10 روزه که بازداشتش کرده، اینجور که سایت تقاطع میگوید. حالا بعد حسن دایی بپرسیم که اون که اینا دشمنانشن او این داستان رو چگونه تعریف خواهد کرد. بریم از آقای اعتمادی بپرسیم که این ماجرای سوریه، روسیه، سفر بشار اسد به اونجا و این حمله هایی که داره صورت میگیره، اینکه نیروهای نظامی ایران اونجا هستن، چه تصویری از این صحنه میتونه به ما ارائه بکنه و آیا این واقعا، چون اینا میگفتن که عراق نمن باطلاق آمریکا است، آیا واقعا سوریه باطلاق روسیه است؟ آیا دوباره برای روسیه مثل افغانستان در اونجا هم درگیر میشه علارغم اینکه نیروی زمینی نبرده؟ آیا ایران در اونجا درگیر خواهد شد؟ چگونه است؟ اجازه بده که با تر همین پرسش بریم خدمت آقای اعتمادی سلام کنیم و ازشون بپرسیم که اگر سوال ما مفهوم بوده خوشحال میشیم که پاسخ ایشون رو بشنویم. آقا بفرمایید، در خدمت شما. سلام آقای سعید بهبهانی، خدمت شما و بینندگان برنامه‌تون هم سلام عرض میکنم و هم درود و خوشحالم از اینکه بار دیگر مهمان برنامه شما هستم.
عرض کنم آقای بهبانی، من یک صدای هوا میشنم، ممکنه به خاطر باز بودن میکروفون، نمیدونم دلیل چیه. اگر کمکم بکنید این صدا رو بتونیم برداریم برای بهتره. آقای بهبانی، بله، عرض کنم که خب صدا همچنان هست آقای بهبانی عزیز، رفت نشد. آقای بهبانی عزیز، شما رو به شما وصل بشم، فکر می‌کنم راه بله راه حلش این است. امیدوارم مشکل حل شده باشه. آقای بهبانی، معمولا وقتی که من تو برنامه شما شروع میکنم صحبت میکنم، شما میکروفون میبندین، این هوا صدای هوا میره. آره ولی الان ما اصلا سیستم اون رو عوض کردیم، یعنی یه دونه کامپیوتر جدیدی گذاشتیم دیگه، اصلا با هیچ کی از دوستانی مشکل نشد. از من اینجا امتحان بکنم ببینم آیا باید. خب بهتر شد. پس اجازه بدین شما رو من نگه دارم اینجا. بله بفرمایید. البته اون لحظه بهتر شد ولی برگشت، اشکال نداره، حالا برای شروع میکنیم. خب الان بهتره. بله خب من یه بار یه خدمت شما و خدمت بینندگان و شنوندگان برنامه شما سلام عرض میکنم. موضوع سوریه جناب بهبانی، همونطور که میدونید به هر حال یک موضوع بسیار حساس و جدی است. اشاره فرمودید که برخی از صاحب نظران و تحلیلگران سیاسی معتقدند که مسئله سوریه برای روس‌ها تبدیل به یک باتلاقی خواهد شد مانند افغانستان. اینکه هر اتفاقی میتونه بیفته به هر حال در عرصه مسائل سیاسی، و به درستی خود شما باز اشاره کردین در طرح پرسشتون که روسیه در سوریه از نیروی زمینی خودش استفاده نکرده، اگرچه در روزهای اوائل حملات هوایی روسیه به در سوریه که ظاهرا قرار بود داعش رو بزنه، ولی بر اساس گزارش‌ها و اخباری که وجود داره بیش از 760 بار حملات هوایی صورت داده روسیه در این مدت، و به یک روایت 85% مناطقی رو که بمباران کرده متعلق به مخالفین بشار اسد بوده نه داعش. شاید بین 10 تا 15% مراکزی که بمباران شده متعلق به گروه داعش بوده. بنابراین خود این مسئله یک سوال خیلی جدی است، و طبیعتاً هم نتایجی که این بمباران به وجود میاره کاملا روشن چه خواهد بود. یعنی وقتی که روسا با کمک ایران و عراق، نیروی زمینی عراق و ایران، مخالفین اسد رو بمباران کنن و از طریق زمین حمله زمینی بکنن، طبیعتا تضعیف نیروهای بشار اسد، مخالف بشار اسد، به نفع بشار اسد خواهد بود. و به طور قطع با توجه به موقعیتی که روسیه در خاورمیانه داره و یا میخواد حفظ بکنه موقعیتی رو که داره، و یا اینکه فراتر از اون بریم اینه که بتونه در مقابل رقبای خودش امریکا و اتحادیه اروپا نفوذ بیشتر رو در منطقه خاورمیانه به خصوص در کشورهای مانند سوریه و ایران بخواد حفظ بکنه و اونها رو داشته باشه، به این جنگ کشیده شده و قطعا هم به همین سادگی پاشو کنار نخواهد کشید و با همین هدف فعالیت خودش رو دنبال خواهد کرد. واقعیت اینه که من فکر میکنم که روس‌ها با نوعی ارزیابی نسبتاً دقیقی که داشتن به این نتیجه رسیدن که امریکا اون ابرقدرتی سابق رو دیگه نداره به اون معنا،
دلیلش هم روشنه، چه در رابطه با مسئله بحران اوکراین امریکا و اتحادیه اروپا نتونستن به اون هدف غایی خودشون برسن و اکنون در خاورمیانه هم به این شکل و تمام موضع‌گیری هایی که مقامات اتحادیه اروپا در این رابطه انجام دادن و حتی دولت امریکا در این رابطه موضع‌گیری هایی که کرده کاملا نشون دهنده اینه که دست پایین رو گرفتن و قصد ندارن که بخوان در رابطه با مسئله سوریه درگیری مستقیمی رو با روسا ایجاد بکنن. حتی این موضوعی که ظاهرا هر دوی این قدرت ها با هم دیگه یکسان فکر میکنن، یعنی هم روسا میگن ما داعش رو میخواییم بزنیم، داعش مشکل منطقه است، و هم امریکایی‌ها و هم اتحادیه اروپا. اما پیش از اون هم اگر به خبرها و اتفاقاتی که پیش از حمله نظامی هوایی روسا به خاک سوریه اگر مراجعه کنیم، میبینیم در اون دوره هم حتی اتحادیه اروپا حملات هوایی که با کمک امریکایی انجام میدادن به قصد ظاهرا زدن داعش، این کار صورت نمیگرفت. در همون دوره داعش پیشرفتایی داشت و هم اکنون هم حتی با تمام این ادعایی که صورت میگیره چه از طرف روسا و چه از طرف اتحادیه اروپا و امریکا، داعش هنوز موقعیت تضعیف شده ای پیدا نکرده. منتها در این دوره یک ماه گذشته پیشرفتاش کم بوده، پیشرفتاش محدود بوده و مناطقی که در اختیار داشته رو تقریبا سعی کرده که نگه داره، به غیر از نقاطی از منطقه کردستان بقیه مناطق رو تونسته نگه داره و حتی نقل و انتقالاتی هم انجام داده. به طور مثال یه بخش از نیروهاش رو به افغانستان منتقل کرده که در اونجا به اصطلاح با حضور خودش باز بتونه تعادل قوا رو به نفع خودش به هم بزنه. در نتیجه از این بابت میتونم خدمتتون عرض کنم که روسا برخلاف اون چیزی که تصور میشه و یا کارشناسان و صاحب نظران غربی مطرح میکنن، هنوز پاش در گل گیر نکرده. همونطور که خودتون هم اشاره کردید، برای به خاطر اینکه نیروی هوایی خودشو داره، ولی تلفات به اصطلاح انسانی رو از جانب نیروهای حمله کننده رو فعلا ایرانی ها دارن میپردازن. میدونید که در همین دو سه هفته اخیر حداقل بعد از سردار همدانی سه تا از فرمانده های دیگه هم کشته شدن و این نشون میده که به هر حال ارتش زمینی و نیروی زمینی که به طرف مناطق مخالفین بشار اسد حمله میکنن نیروهای ایرانی رو تشکیل میدن. اگرچه ایران هم ادعا میکنه که نیروهای نظامی ایران به عنوان مشاور در اونجا حضور دارن، و خب واقعیت اینه که وقتی شما میگید مشاور، دیگه نیروی مشاور در صحنه در روی و نظامی شرکت نمیکنه. وقتی دومین فرمانده نظامی سردار همدانی در این جریان کشته میشه، قطعا این استش که تمام نیروی نظامی ایران، سپاه پاسداران، سپاه قدس و به هر حال بخشی از نیروهای بسیج، بخشی از نیروهایی که فرستاده میشه از طرف ایران، در صحنه علنی و به اصطلاح جنگ حضور دارن با مخالفان بشار اسد. و به همین خاطر هم هستش که تعداد زیاد و بیشماری از نیروهای نظامی ایران در اونجا کشته شده. در هر حال دعوای بین روسیه و غرب به یک معنا امروز در خاورمیانه با هزینه جانی و مالی خود مردم منطقه داره صورت میگیره. از یک طرف ایران و عراق و سوریه به عنوان متحدین روسیه عمل میکنن کم و بیش، در عراق کمتر، ولی در دو کشور که متحد و شریک روسا هستن، ایرانی ها و سوریه، و از طرف دیگه هم در منطقه کشورهای مانند عربستان و قطر به هر حال به نوعی خودشون رو با سیاست‌های اتحادیه اروپا و امریکا هماهنگ میکنن و نتیجهش هم ویرانی و خرابی است که گریبان مردم منطقه رو گرفته. و امروز ما شاهد هستیم که چه سیل عظیمی از پناهندگان به طرف مرزها در حال حرکت هستند و امروز من شنیدم که حدود 300 هزار نفر به طرف مرز
مرز ترکیه رفتن، یعنی بعد از حملات نظامی اخیر روسیه. و شما میبینید که عملیاتی که روسا در اونجا انجام میدن، علاوه بر اینکه مخالفین اسد رو به اصطلاح مورد هدف قرار میدن، منجر به آوارگی صدها هزار نفر از مردم ساکنین اون منطقه شدن، کودک و پیر. اینا دیگه نه داعشی هستن و نه وابسته به گروه سیاسی خاص معینی، مردم عادی هستن که در زیر بمباران هواپیماهای نظامی از وحشت و ترس ناچارن که خانه و کاشانه خودشون رو ترک بکنن، اگر بشه گفت خانه و کاشانه. امروز مردم سوریه تقریبا بخش زیادی از اونها در خرابه ها و بیغوله ها زندگی میکنن و به همین خاطره که ما شاهد هستیم با پرداخت هزینه های بسیار سنگین سرزمین خودشون رو ترک میکنن، به مرزهای کشورهای مجاور و به کشورهای اروپایی پناه میارن. و امروز هم شاهد این هستیم که شرایط برای پناهندگی روز به روز سختتر و دشوارتر داره میشه. عرضی ندارم، بفرمایید. عرضم بزرگ شما که اشاره دارید به این وضعیت، اما اونجوری که بعدها شما اشاره کردین، ولی ایران در اینجا ظاهراً زیاد داره کشته میده، چون که نیروی زمینیش درگیره، روسا که روی هوا هستن. و خیلی هم اعتراض دارم به این سفری که پوتین فرش قرمز پهن کرد برای بشار اسد. این رو تو چه کانتنت، تو چه ظرفی شما میبینی؟ چجور میتونی اینو برای ما تعریف کنی؟ آیا این یه جور دهنکجیه؟ آیا این یه جور قدرت نمایی پوتینه؟ و آیا اینجور که کیسینجر هم گفته که نمیدونم آمریکا داره فرو میریزه به خاطر عملکرد غلطش در بیرون، چیه این ماجرا تا کجا میتواند ادامه پیدا کنه؟ آیا دارن برمیگردن که دوباره سیستم نمیدونم مثل گذشته ای که بود شرق و غرب، حالا اون موقع یه آرمانی در کار بود اما امروز همون سیستم رو بدون آرمان میتونه پیش ببره، یعنی که در یه طرف روسا قرار بگیره. ما حتی میبینیم این رو که در بخشایی از چپهای ایرانی هم این تعلق به روسیه، علارغم این که دیگه اون نظام آرمانی درش وجود نداره، ولی همچنان وجود داره و برای پوتین هورا میکشن. میخواستم ببینم که این رو چجور میتونی تعریف بکنی؟ روسیه بالاخره اون یه روزی میشد به ای که چپ به دنبال آرمان شرکت میکرد اونجا، امروز که اون آرمان وجود نداره، چرا همچنان این تعلق ذهنی به روسیه در بخشی از چپ ایران وجود داره؟ اینو نمیفهمم، میشه توضیح بدی؟ بله، البته آقای بهوانی، من معتقدم که در بین چپا گرایشات مختلف وجود داره. یک گرایش سنتی و به اصطلاح قدیمی در بین چپا ایرانی وجود داره و هنوز هم به نظر من هست، همونطور که خود شما اشاره کردید، اونهایی که سالیان سال معتقد بودن که اتحاد جماهیر شوروی اردوگاه سوسیالیستی است، در اونجا حکومت طبقه کارگر وجود داره، معتقد بودن که امپریالیسم جهانی به سرکردگی امپریالیسم امریکا دشمن خلقهای جهان، خودشون رو به عنوان اردوگاه ها، یعنی اون چپای سنتی خودشون رو به عنوان اردوگاه سوسیالیستی میدونستن معذرت میخوام، و طبیعتاً چه در سطح بین المللی چه در رابطه با ایران هر اتفاقی که میافتاد اون رو سعی میکردن به نفع اتحاد جماهیر شوروی سابق به نوعی توجیه کنم و تحلیل و بررسی بکنم. منم فکر میکنم که این نوع تفکر هنوز در بخشی از چپهای سنتی ایران باقی مونده. اون آرمانخواهی که شما بهش اشاره کردید این واقعیتیه. بخشی از اون آرمانخواهی دشمنی با جهان غرب بود، با امپریالیزم بود به یک معنا. و از اونجایی که جهان غرب هنوز باقی مانده است و از اونجایی که امپریالیسم امریکا هنوز بر جا مونده و با توجه به وضعیتی که امریکا اتفاقا امروز پیدا کرده، یعنی اون قدر قدرتی سابق رو نمیتونه به نوعی داشته باشه، در نتیجه اونها فکر میکنن الان موقعیت مناسبی است که این دشمن اصلی یعنی امپریالیسم امریکا را به هر طریقی که شده اون رو به زانو بیاندازن.
من فکر میکنم که اون چپ سنتی با توجه به وضعیت نابسامانی که امروز در کشورهای مانند روسیه هم به وجود اومده و یا در چین به وجود اومده، این تغییر و تحولات سیاسی اقتصادی که به وجود اومده، به ظاهر دفاع نمیکنن از اونها، اما در اصل به نوعی یک رابطه عمیق عاطفی نمیدونم و یا اینکه به نوعی به اصطلاح این تفکر وجود داره که به هر حال تو این جوامع یک بار انقلاباتی صورت گرفته که رهبرانش به قصد روی کار آوردن و تأمین منافع طبقه کارگر و زحمتکشان عمل کردن. بنابراین شاید این مسئله دوباره در اونجا تکرار بشه یا اینکه زمینش آمده است. از اونجایی که به عنوان یک فرد سیاسی همواره سعی کردم تحلیل این بخش از جریانات چپ سنتی را در این رابطه دنبال بکنم، من چیزی رو ندیدم که به صراحت برای حمایت از سیاست‌های روسیه بیان بکنم. اما این رو با شما هم نظر هستم که در اتفاقاتی مانند اتفاقاتی که امروز داره در دنیا میفته، چپ سنتی ایران با حمله هوایی هواپیماهای نظامی در سوریه علیه به اصطلاح بشار اسد مخالفتی ندارن و در جاهایی هم حتی به طور ضمنی اون رو تایید میکنن. مسئله دعوت از بشار اسد هم که بهش اشاره کردید، طبیعتا اینم بخشی از دیپلماسی و سیاست روسیه است که بخواد به جهانیان بگه متحدین من در خاورمیانه آقای اسد هست، آقای روحانی هست. شما میدونید در فاصله 2 سال گذشته آقای حسن روحانی رئیس جمهور ایران 4 بار به مسکو سفر کرده، یعنی نسبت به تعداد سفرهایی که فقط در رابطه با اجلاس سالانه نیویورک بوده، 4 بار به روسیه سفر کرده و همینطور آقای پوتین هم چندین بار به ایران سفر کردن و روابط بسیار حسنه وجود داره. به هر حال خواستم این رو بگم که سفر آقای بشار اسد به تنهایی به عنوان یک دیپلماسی علنی سیاسی از جانب روسیه فقط در رابطه با آقای اسد خلاصه نمیشه، بلکه یه پای اصلی این قضیه هم دولت آقای روحانی است و ما میبینیم که در این رابطه روابط اقتصادی که ایران، یعنی همین دولت فعلی آقای روحانی که بخشی از سیاستمداران ما فکر میکنن آقای روحانی تمایلی دارن به سیاستهای امریکایی ها و به اون سمت میخوان برن، که به نظر من حتما اگر چنین نظری بخواد به اصطلاح درستی خودش رو ثابت بکنه، باید این روابط اقتصادی و این قراردادهای اقتصادی که با روسا بسته میشه و تعهداتی که در این زمینه وجود داره اونها رو هم بهش پاسخ بدن و یا این همکاریایی که در سطح منطقه صورت میگیره. به هر حال این یک تناقض بسیار بزرگی است که مثلا دولت آقای روحانی که ائتلافی است بین آقای روحانی و بقیه اصلاح طلبان که گفته میشه که اینها وابسته به امریکایی ها هستن، امریکایی ها از اینا حمایت میکنن، اگرچه کم و بیش این اتفاقات هم میفته. یعنی واقعیت اینه که این درسته که سیاستمداران غربی، امریکایی ها و حتی اروپایی ها بخشیشون از اصلاح طلبان در ایران حمایت کردن در تمام این سالهای گذشته و همچنین هم این کار رو دارن انجام میدن، اما به نظر من این یک نوع خوشبینی است که از جانب سیاستمداران امریکایی و اروپایی در خصوص جناح بندی های درون رژیم صورت میگیره. دلایلش به نظرم دلایل گوناگون داره. یکی از دلایلش این استش که تمامی اینها، یعنی حداقل این 2 جناح به اصطلاح اصلی در درون حکومت، همچنان به نظام، یعنی به حفظ نظام جمهوری اسلامی و حکومت اسلامی پایبندن، قانون اساسی این حکومت رو قبول دارن و بر اساس اون عمل میکنن و همین الان هم شما میبینید که در حادترین و پیچیده ترین و حساس ترین مسائل سیاسی دولت آقای روحانی و سایر سردمداران جریانات اصلاح طلبان تابع آقای خامنه‌ای هستند و در برابر نظرات ایشون و خواستای ایشون کوچکترین مقاومتی نشون نمیدن. به هر حال من خواستم فقط این توضیح رو بدم که این یک رابطه دیپلماسی است، یعنی ادامه اون دیپلماسی است که روسا دارن
به علاوه متحدینشون، سفر آقای بشار اسد، سفر آقای روحانی به کشور روسیه و طبعا هم مذاکره کردن، برنامه ریزی کردن برای حفظ موقعیت هم روسها هم ایرانی ها، یعنی جمهوری اسلامی ایران و هم حکومت بشار اسد در رأس قدرت این کشور همچنان باقی بمونه. ارزم به حضور شما که ولی توی همین صحنه سوریه، روسیه، ایران میبینیم که به حال یه جنگ آشکاری بین عربستان و ایران برقرار است. امروز وزیر خارجه عربستان اعلام کرده که اصل مبارزه با داعش از برکناری اسد شروع می شود، اسد باید کنار بره تا بشه داعش رو بزنی. حالا این تا چه حد درست باشه غلط باشه، و صحبت بر سر اینه که هم عربستان سعودی و هم ایران هر دو داعش رو حمایت مالی نظامی میکنن. این هم گفته میشود که این اتفاقا میفته. نکته بعدی اینه که وزارت خارجه ایران یکی از مدیر کلاش امیر عبداللهیان اعلام کرده که خب ایران هم که نمیخواد تا ابد اسد بر سر کار بمانه و ما میخوایم که یه انتخاباتی در اونجا بشه و ما یعنی در حقیقت یه طرحی داره تو ذهنش که مثل عراق، که میدونی که در عراق خب اینا نفوذ کامل دارن، جابجا میکنن، اینو برمیدارن، اون یکی رو جاش قرار میدن، و یه همچین نقشه‌ای هم برای سوریه داره. یعنی اینکه این بیان میکنه که ما قصد نداریم که اسد تا ابد در آنجا بماند، من فکر نمیکنم مقصودش این باشه که اسد برود و مردم انتخاب کنن، بلکه اسد برود و اینها در اونجا نقش داشته باشن. یعنی اینکه این داستان رو بتواند از ایران، از بخشی از افغانستان شروع بکنه، بره تا عراق و سوریه و لبنان تا کنار دریای مدیترانه برای خودش یک راهی رو باز بکنه. ولی موضوع دیگه ای که الان شما بهش اشاره کردین توی همین صحبتاتون، امروز اعلام کردن در سوئد، مملکت شما آقا، در تولورتان که شهری نزدیک یوتبوری، یه آدمی خودشون نقاب کرده و لباس سیاه پوشیده و رفته با شمشیر چند تا معلم و شاگرد و محصل و اینا رو زخمی کرده و یک معلم کشته شده، یک شاگرد محصل کشته شده، و این سیل پناهنده که وجود دارد و ظاهرا این پناهنده ها غالبشون دارن به سمت سوئد میان. با توجه به اینکه شما از سالهای خیلی زود در سوئد زندگی کردین، چجوری میبینی شرایطو؟ آیا مردم سوئد تحمل یه 500 هزار آدم دیگر رو دارن؟ چجوریه داستان؟ با توجه به اینکه سوئد خودش اصلا قلت جمعیت دارد، ولی تحمل این همه خارجی رو مجددن داره جامعه؟ جامعه به کدوم سمت؟ الان در سوئیس اتفاقی که افتاده اینه که در انتخابات نیروهایی به سر کار آمدن که ضد خارجی هستن. آیا در سوئد هم چنین صحنه‌ای متصور است؟ چجوریه داستان؟ چجوری میبینی این هجوم پناهنده رو در اروپا؟ چجوری میبینید تا اینکه برگردیم به موضوع ایران دوباره؟ بله، عرض کنم که آقای بهبهانی حتما اطلاع دارید که دولت آلمان تصمیم گرفته که تمام پناهندگانی که پاسخ رد گرفتن، یعنی برای تقاضای پناهندگیشون، رو از طریق هواپیماهای نظامی برگردونه به کشورهایی که اومدن. خب این نمیدونم حالا چگونه دولت آلمان واقعا بعد از اون استقبالی که از مسئله پناهنده کرد به هر حال تصمیمش تغییر کرد. دلیلش روشنه، چون که همین اتفاقی که با حملات هوایی روسا انجام شد، ناگهان در عرض یک هفته 350 هزار نفر کوچ کردن از مناطقی که بمبارون شده بود و اومدن به پشت مرزهای ترکیه قرار گرفتن. آلبانیا سعی کردن که ملاقاتی بکنن با آقای اردوغان و حتی پیشنهاد اینو داده بودن که 4 میلیارد یورو کمک بکنن به دولت ترکیه که دولت ترکیه بتونه به این پناهندگان امکاناتی رو در اختیارشون قرار بده و در ترکیه اونها رو نگه داره، اونها که در پشت مرزهای ترکیه هستن. آقای اردوغان ظاهرا نپذیرفته فعلا.
بنابراین مسئله پناهندگان یا پناهجویان در کشورهای اروپایی سیاستش داره تغییر میکنه، برخلاف یک ماه پیش که یه مقدار آلمانی ها و حتی انگلیسی ها داشتن روی خوش نشون میدادن به پذیرش پناهجویان و حتی گفتن که ما جواب منفی رو اعلام نمی کنیم، به خاطر اینکه اگه ما به اینا جواب بدیم که شما دیگه قانونا و رسما بهشون اعلام بکنیم که شما نمیتونید اینجا به عنوان پناهجو باقی بمونید، اینا مخفی میشن. بنابراین بدون اینکه از قبل بهشون اعلام بکنن تو اردوگاه ها هر جا که هستن آدرسایی که ازشون دارن مراجعه میکنن، مستقیم اونا رو میبرن به فرودگاه و از طریق هواپیماهای نظامی اینها رو برمیگردونن. اما در مورد مسئله سوئد، به خاطر همین سختگیری هایی که در کشورهای آلمان اروپای شرقی و کشورهای مانند آلمان و فرانسه و انگلستان پیش اومد در طی این دو هفته اخیر، تعداد بیشماری از پناهجویان به طرف مرز سوئد حرکت کردند. در سال گذشته حدود 135 هزار نفر کشور سوئد پناهنده پذیرفته و پیش بینی این هستش که حدود 160 هزار نفر دیگه در طی همین چند ماه اخیر به طرف کشور سوئد بیان. البته دارن به صورت روزانه و مرتب میان و این رو ماهایی که در سوئد زندگی میکنیم در محلهای معین میبینیم که به هر حال این عده وارد شدن در مقابل ساختمانهای مثل اداره مهاجرت، پلیس و جاهای از این دست. اما صحبتی که در مطبوعات و رسانه‌های سوئد میشه اینه که برای این 300 هزار نفری که الان تا آخر سال به سوئد خواهند اومد واقعا امکانات کافی برای پذیرایی و پذیرش اونها وجود نداره. اکثر اینها خانواده هستند، فرزند دارن، اکثر اینها در طی این مسیر و این دوره که جنگ رو گذروندن دچار بیماری‌های جدی هستند، بیمارستان میخوان، مدرسه میخوان، مسکن میخوان و امکاناتی که باز در اختیار هر شهروندی برای در کشور اروپایی قرار بگیره. و طرح این مسائل طبیعتاً در رسانه های عمومی تأثیر منفی رو در افکار عمومی میگذاره، چون که واقعیت این استش که درسته که کشور سوئد یه مقدار نسبت به سایر کشورهای اروپایی نسبت به دولتی شدن و خصوصی شدن به اصطلاح اماکن زیادی، یعنی به مراکز به اصطلاح خدماتی جامعه پیشرفت در طی این سالهای اخیر، یعنی خصوصی شدن و طبیعتاً با خصوصی شدنشون یه مقدار امکانات کمتری در اختیار شهروندان قرار میگیره، یه مقدار اون جامعه رفاه گذشته تقریبا میشه گفت به طور کلی دگرگون شده و دیگه اون وضعیت سابق رو نداره. با اومدن 300 هزار پناهنده طبیعتاً این وضعیت به خطر میفته. طبیعی شهروند سوئدی که سالهای سال در این کشور کار کرده، حالا بازنشسته شده، دوره بازنشستگیش احتمالاً احتیاج به پزشک داره، احتیاج به دارو داره، احتیاج به مراقبت داره و این در گذشته معذرت میخوام امکان پذیر بود، یعنی عملی میشد، یعنی این امکانات دولتی برای گروه‌های آسیب پذیر یا بازنشستگان یا کسانی که احتمالاً کار نداشتن به راحتی در اختیارشون قرار می گرفت. اما با اومدن این جمعیت طبیعتاً این درجه رفاه کمتر میشه، یا این درجه خدماتی که می بایست در طبق قوانین سوئد در اختیار شهروندانش قرار بگیره محدودتر و کمتر و کمتر میشه. کمان که الان هم شده، یعنی همین الان شما مثلا برای درمان پزشکی اینها، خب در گذشته سیستم پزشکی سوئد و خدماتی که در این رابطه به شهروندان خودش میداد کلن دولتی بود و هر شهروندی با براحتی اگر مشکلی پیدا میکرد، بیماری رو پیدا میکرد، میتونست بدون پرداخت هزینه، بدون هیچ گونه پرداخت هزینه خودش رو بتونه معالجه بکنه. اما الان به تعداد کافی بیمارستان مثل سابق نیست، به تعداد کافی پزشک نیست، در نتیجه بسیار از بیمارها در صف قرار میگیرن برای معالجه خودشون، مگر اینکه شما امکانات مالی خوبی داشته باشید، از بیمه های بخش خصوصی استفاده بکنید که احیانا اگر دچار مشکل و بیماری شدید بدون صف
و به سرعت بتونید برید معالجه بکنید. بنابراین خیلی طبیعی، یا مثلا در مورد مسکن، در گذشته هر جوانی که 18 سال میشد بلافاصله میتونست از خانوادهش جدا بشه و یک آپارتمان مناسب به صلاح طرف دولت در اختیارش قرار داده میشد، کمکی هم برای پرداخت اجاره بهش داده میشد، وام تحصیلی داده میشد، یا اگر میخواست بره دانشگاه، اگر هم میخواست بره سر کار که خب میرفت سر کار، خونم به سرعت در اختیارش قرار میگرفت. ولی الان به این شکل نیست. حتی بسیاری از فرزندان خانواده‌های سعودی ناچارن به خاطر اینکه صف مسکن طولانی شده تا 24-25 سالگی هم حتی در خانه پدر مادر خودشون باقی بمونن تا اینکه بتونن یه خونه ای رو بگیرن. قطعا همونطور که باز عرض کردم با اومدن این تعداد از پناهجویان به سوئد این مشکلات زیاد خواهد شد و طبیعتا احزاب دست راستی هم از این موقعیت میتونن به اصطلاح استفاده بکنن و علیه به اصطلاح این وضعیت تبلیغات بکنن و جامعه هم مستعده، یعنی جامعه مستعده که یک چنین به اصطلاح مخالفت هایی رو هم بپذیره. این اتفاق نه تنها در سوئد، به نظر می رسید در سایر کشورهای دیگه اروپایی هم به مرور با شدت یافتن این بحرانی که الان در خاورمیانه به وجود اومده شدت بیشتری پیدا بکنه. و من فکر میکنم یکی از سیاست هایی که روس ها در رابطه با مسئله شرکتشون در این جنگ به طور رسمی و علنی دنبال کردن این بود که بتونن دامن بزنن به این بحران، یعنی اینه که مجبور بکنن که خب این سیل پناهندگان بیشتر و بیشتر بشه، کما اینکه عملا همونطور که خدمتتون عرض کردم این اتفاق افتاده. همین الان این 350,000 نفر به پشت مرزهای ترکیه اومدن، ضمن اینکه از قبل هم 2 میلیون پناهنده در نقاط مرزی ترکیه حالا سکونت داده شدن زیر چادر و با یه امکانات بسیار حداقل. فصل سرما هم داره شروع میشه و اینها همونجا ناچارن که برای با اون سرما و برف و باران همچنان بسازن. متاسفانه مسئله خاورمیانه به نظر می‌رسه که تبدیل به یک بحران عظیمی خواهد شد، یعنی بحرانی که گریبان کشورهای اروپایی را به نوعی خواهد گرفت. من فکر می‌کنم که به نوعی ما این مسئله رو به اون اندازه که اهمیت داره و خطرناک است رو جدی نگرفتیم، به خصوص ما ایرانی ها. یعنی فکر میکنیم که خب الان جنگ توی سوریه است، جنگ توی عراق، توی لیبیه، توی لبنانه، بنابراین پناهنده هم که دارن میرن ترکیه، پناهنده هم میرن اروپا، ولی این شرایط به این شکل باقی نمیمونه. یعنی سیاست هایی که امروز در خاورمیانه داره انجام میگیره از طریق قدرت های بین المللی دامن زدن به حفظ و ادامه این جنگه و این جنگ هر اندازه که ادامه پیدا بکنه بیشتر گسترش پیدا میکنه و بیشتر پای کشورهای دیگر رو هم به میون میکشه. به طور مثال من برمیگردم به همین مسئله سیاست جدید کشور آلمان در رابطه با مسئله پناهنده پذیری. گفتن که ما هزاران نفر از بین پناهنده ها رو تونستیم شناسایی بکنیم که اینها رابطه دارن با گروه های تروریستی و این مسئله به سادگی میتونه امنیت کشور ما رو و به مرور اروپا رو به طور کلی به هم بزنه. بنابراین تا زمانی که این جنگ خاتمه پیدا نکنه متاسفانه این خطر وجود داره، علاوه بر سایر کشورهای منطقه کشورهای اروپایی هم حتی آسیب پذیر بشن در این رابطه. عرضی ندارم. ممنونم آقا. عرضم به حضور شما که برگردیم دوباره به اوضاع منطقه و یعنی در حقیقت بریم ایران و ببینیم که در ایران چه میگذره. یک مطلبی هست، در هنگامی که این همین توافق و اینها داشتن حرف میزدن توی ژنو و وین و این حرفا، همه بحث حتی از دوره جلیلی و قبل از اون ایران بحثش بسه این بودش که آقا شما یه کاغذی به ما بدی و رو اون کاغذه بنویسید که ما حق غنی‌سازی داریم.
حربی ها میگفتن ما همچی کاغذی رو تا حالا به اصلا معنی نداره، هیچ کاغذی داره به کسی ننوشتیم که شما حق داری یا حق نداری. ما چیکار ایم که بگیم حق داری یا حق نداری؟ هر کی دلش بخواد میتونه غنی سازی بکنه. اما شما به خاطر اینکه تخلف کردید و به آژانس دروغ گفتی، پنهانکاری کردی، شما سری خلاف کردی، بنابراین باید بر اساس خلافکاری ها جریمهش رو پرداخت بکنی. و چون شما پایه های حمایت تروریست داری و اونجا و اونجا بدنام هستی، باید این کارا رو بکنی. و همون موقع من میگفتم که اینا در مورد این مذاکرات که دارن میکنن، اینا میرن بعدا یک کلمه رو میسازن، یک کلمه رو اختراع میکنن و اینا از کلماتی مثل توافق نامه، نمیدونم پیمان نامه، از این چیزا استفاده نمیکنن و هیچ وقت نمیگن مثلا تریتی کردیم، نمیدونم اگریمنت نوشتیم، یه لغتی رو به حال اینا میسازن از خودشون. و دیدیم که آخر سر یه لغتی رو ساختن و در ایران هم بهش گفتن برجام، که مثلا مردم ندونن فکر کنن برجام مثلا یه لغت پارسیه، مثلا دریه، نمیدونم فلان است، و حتما معناش، یعنی چون من سواد ندارم پس معنای برجام یعنی اینکه ما موافقت کردیم و غرب رو شکست دادیم، و تو ذهنا اینجور متبادر بشن، در حالی که اسمش از برنامه اقدام جامعه مشترک. یعنی من و شما با هم دیگه میخوایم یه کاری رو انجام بدیم، بریم حالا ببینیم که تا کجا میتونیم این کار رو پیش بریم. نه قراری هست، نه پیمانی هست، هیچ چی نیست. حالا یه طرح بریم دوتایی ببینیم شما چیکار میکنیم، ما چیکار میتونیم با هم بکنیم اینجا. و بنابراین اینا اون کلمات رو برای خودشون ساختن و همونجوری که پیش بینی شد همون اتفاق افتاد، تصادفا دوباره پیش بینی ما درست از آب در اومد. و الانم بحث بر سر این نامه آقای خامنه ای و اینکه در مورد سانکشن ها و تحریم ها هم از کلماتی مثل مثلا دیسمیس، لیفتینگ، برداشتن، نمیدونم از بین بردن، اینا نیست، بلکه کلمه ویور است، یعنی اینکه فعلا اینو ویوش میکنیم، به کناری میذاریمش تا ببینیم که چی میشه. و در همون طی مذاکراتی که اوباما با اسرائیل و عربستان و غیره میکرد، به اونا اطمینان خاطر میداد که آقا من این کار رو شرفم رو گذاشتم در این داستان، بنابراین من یه جوری این رو پیش میبرم که اگر قرار شد بتونم سریع تحریما رو برگردن، دیگه دوباره اون اقدامات قانونی لازم نباشه که انجام بدن. ولی الان این نامه آقای خامنه ای که می نویسه چیز دیگه میگه. چی میگه آقای خامنه ای؟ به نظرت با توجه به اینکه به این داستان ها بهتر از من اشراف دارد، این داستانش چیه؟ چی میگه؟ این نامه ای که نوشته چه میگوید؟ و آقای روحانی هم ظاهراً بهش یه نامه نوشته، اونم جواب داده. این نامه بازی ها رو چجور میبینی؟ چیه داستانش؟ بله. جناب افغانی، من فکر میکنم که آقای روحانی، آقای خامنه ای، معذرت میخوام، از روز نخست هم در مورد همین برجام و همین به اصطلاح توافقی که شده برای اینکه ببینن قدم به قدم چطوری میتونن این مسئله رو پیش ببرن موافق نبود و این طبیعی بود، چون به خاطر اینکه به هر اختلافاتی که اینا با هم دیگه دارن سر نحوه مدیریت کشور، طبیعی است که با هم توافق نداشته باشن. از طرف دیگه هم خب جا انداختن این مسئله، یعنی این اقدامی که انجام گرفت و این به اصطلاح توافقی که صورت گرفت، به نوعی باعث شد که جناح آقای روحانی و آقای رفسنجانی و اصلاح طلبان به نوعی بر اساس نیاز مردم جامعه ایران که خواهان این بودن که این تحریم‌ها برداشته بشه و فکر می‌کردن و فکر می‌کنن هنوز عده‌ای در ایران که با برداشتن تحریم‌ها وضع اقتصادی خوب میشه، تورم از بین میره، مسئله مسکن حل میشه، شغل به وجود میاد، مردم میرن سر کار و به نوعی اوضاع سر و سامان میگیره دیگه. اگرچه به حالا بعدن صحبت میکنیم که هیچ گونه تعهد ضمانتی برای اینکه یک چنین اتفاقی بیفته وجود نداره، اما جمهوری اسلامی ایران در طی این 37 سال گذشته قدم به قدم و مرحله به مرحله با سیاست های این چنینی تلاش کرده که مردم رو فریب بده، مردم رو سرگرم بکنه، جامعه رو تحمیق بکنه تا اینکه بتونه به عمر خودش پایان بده. 37 سالی که
وضع طبقه متوسط ایران، وضع زحمتکشان کشور ما به خاطر این سیستم فاسدی که در کشور ما حاکمه روز به روز بدتر شد، بیکاری بیشتر شد، مهاجرت های به اصطلاح روستاییان به طرف شهرهای بزرگ بیشتر شد، انواع فسادهای اجتماعی رشد و گسترش بیشتری پیدا کرد. خب اینها دردآوره و طبیعتاً برای بخشهای از مردم قابل تحمل نیست. بنابراین جمهوری اسلامی باید در هر مرحله‌ای یا به بهانه‌ای در برابر اعتراضات احتمالی، مطالباتی که مردم دارن، باید مانع ایجاد بکنه و یا اینکه اونها رو به نوعی سرگرم کنه و اونها رو از صحنه سیاست دور نگه بداره. من فکر میکنم البته جمهوری اسلامی به یک مرحله بسیار بسیار حساسی رسیده که هیچ کدوم از این فریبکاری ها و هیچ کدوم از این تاکتیک های که اینا به کار میبرن نمیتونه دیگه تأثیر بگذاره. با این همه اما هر دو جناح حکومت تلاش میکنن که به نوعی این ابزار و وسیله‌ای که به دست این هاست برای تحمیق و فریب مردم کشور ما و حتی مردم منطقه، اون ابزار و اون اهرم در دست خودشون نگه داره. خب طبیعی است وقتی که ذهنیت مردم کشور ما این استش که با برداشتن تحریم ها اوضاع اقتصادی خوب میشه و این کار رو آقای روحانی و اصلاح طلب ها دارن میکنن، خب این یه پوانی و یه امتیازی است که به آقای روحانی و دولت ایشون و جناح اصلاح طلبا داده میشه. در نتیجه آقای خامنه ای باید این ابزار و این بهانه را از دست اونها بگیره. یکی از دلایل به نظر من نوشتن این نامه این بود که به هم مردم بگه، هم به قدرت‌های خارجی بگه که این جریان به اصطلاح توافق اگر بخواد انجام بگیره باید به این شرط انجام بگیره. یه سری شرط‌ها رو گذاشتن از جمله در مورد اینکه رئیس جمهور امریکا باید تعهد بده که تمام تحریم‌ها رو برمی‌دارن بعد از آغاز به اجرا در اومدن این قراردادی که با هم دیگه دارن. خب در صورتی که ما می‌دونیم که چنین توافقی صورت نگرفته، این توافقات برداشتن این تحریما قدم به قدم برداشته میشه و درست به در یک چنین شرایط حساسی وقتی اون آزمایش موشک بالستیک اماد انجام میگیره، همین الان اتحادیه اروپا و امریکا نامه رو به شورای امنیت فرستادن که این موشک ها برخلاف اون چیزی بوده، برخلاف اون تحریمی بوده، قرار تحریمی بوده که ایران نباید آزمایش موشکایی رو بکنه که میتونن کلاهی که هسته‌ای با خودشون هم بکنن و طبق به اصطلاح مشخصاتی که خود رژیم در رابطه با این موشکا داده، این موشکا میتونن کلاهی که هسته‌ای با خودشون هم بکنن. بنابراین خود این مسئله میتونه یه تهدید جدی باشه برای به هم زدن همین به اصطلاح توافق یا قراردادی، هر چیزی که شما به درستی بهش اشاره کردیم و توضیح دادین راجع به ماهیت اصلیش، اون رو مختل بکنه. من تصورم بر اینه جناب بهبانی، اصولا سیاست امروز در منطقه و در سطح بین المللی و همچنین در کشوری مانند کشور ایران واقعا روی هیچ اصول پرنسیبی صورت نمیگیره و به همین خاطر هیچ کس به هیچ کس اعتماد نداره. حکومت اسلامی ایران به امریکا اعتماد نداره، امریکا به حکومت اسلامی ایران اعتماد نداره و این بی‌اعتمادی ها عامل اصلی است که برای به هم زدن تمام این بازی ها، تمام این مذاکراتی که صورت میگیره، تمام این به اصطلاح حالا توافق یا قرارداد یا هر چیز دیگه موقعی که به روی کاغذ میاد، ظاهرا باید اینقدر روشن و دقیق باشه که همه بدونن حدشون چه اندازه از همه وظیفه خودشون رو بدونن و بدونن چه کار باید بکنن و چگونه میتونن این توافقات رو به سرانجام برسونن. اما مرحله به مرحله وقتی که ما پیش میریم میبینیم با طرح این موضوعات عملا پایه اون به اصطلاح توافق متزلزل میشه، میلرزه و هر آن ممکنه اصلا
فرو بریزه. من نمونه مسئله آزمایش موشکی بالستیکی عماد خدمتتون عرض کردم، یا همین نامه آقای به اصطلاح خامنه ای که نامه ای رو میده که در این حال یه منظورم دنبال میکنه که میخواد به فرماندهان و سرداران سپاه بگه که من با شما هستم و طبیعی است که اگر شما آزمایش موشکی میکنید، اگر شما در سوریه به این جنگ خانمان برانداز دامن میزنید، اگر همکاری سپاه با روسها یک رابطه تنگ و تنگه، اینها اون امکانی رو فرام میاره که ما بتونیم در برابر امریکا بتونیم بیستیم. و به نظر آقای خامنه‌ای هم امریکا همیشه دشمن مردم ایرانه، امریکا قابل اعتماد نیست. و با این نامه باز از این بابت آقای خامنه‌ای به هدف خودش نزدیک شده. در نتیجه به نظر من این نامه به نوعی حتی میتونه بحث جدیدی رو تو شورای امنیت ایجاد بکنه، میتونه حتی تجدید نظرهایی رو از سوی امریکایی‌ها و کشورهای اتحادیه اروپا به وجود بیاره. و در این حال اون قید و بندی که آقای خامنه‌ای توی نامش گذاشته که حتما باید اینو تعهد بکنن که از روز آغاز به اصطلاح این برنامه برجام همه تحریم‌ها برداشته خواهد شد، در صورتی که اینطور نیست. بعضی از این تحریم‌ها 8 سال به مرور برداشته خواهد شد، بعضی ها 8 سال طول خواهد کشید. و بعدم درسته که آژانس در بازرسی‌هایی که در ایران انجام داد یک گزارش خیلی کلی داده که ایرانی‌ها تعهد خودشون رو اجرا کردن، اون اقداماتی که باید انجام بدن رو انجام دادن، ولی همین الان در مورد به اصطلاح راکتور عراق اینها اعلام کردن که ما قلب اون چیز رو در نمیاریم، اون به اصطلاح اون راکتور رو در نمیاریم تا زمانی که ببینیم اقدام بعدی امریکا و شورای امنیت و اتحادیه اروپا برای برداشتن تحریما چگونه خواهد بود. خود همین مسئله و خود همین شرط قرار دادن میتونه دوباره این مسئله رو متزلزل بکنه. بنابراین این اتفاقی بود که هم دولت آقای اوباما میخواست بیفته. به ظاهر اینه که مشکل 37 سالشون رو با حکومت اسلامی حل بکنن و هم راه نجاتی بود برای اینکه حکومت اسلامی بتونه مقداری از پولهای بلاکی شدهش رو نجات بده و از این اقتصاد ورشکسته که الان میدونید که به 6 میلیون شهروند ایرانی دیگه قرار استش که به اصطلاح یارانه هاشون رو نپردازن، فعلا 6 میلیون حذف خواهد شد از احتمالا ماه آینده و پولی در کار نیست بتونن حتی حقوق کارمندای خودشونو بدن. به این مرحله از بحران رسیده و به همین خاطر شما اشاره کردین آقای روحانی تو نامه‌ای که جواب آقای خامنه‌ای رو داده گفته که ما بدون این توافق نمیتونیم اصلا مسئله مشکلات اقتصادیمون رو حل بکنیم. یعنی عملا داره با آقای خامنه‌ای میگه آقا این شرطهایی که شما گذاشتید اگر بخواد به همش بزنه، ما این مقدار پولی که باید بگیریم حقوق کارمند داره بدیم، احتمالا یه نیازهای اولیه رو برطرف بکنیم، اونم از دست میدیم. و خدمتتون عرض کردم حکومت اسلامی قدم به قدم از این ستون به اون ستون فرجه داره کار میکنه. یعنی فعلا آقا یه مقدار پول بگیریم، یه مقدار نیازهای مردم رو بتونیم برطرف بکنیم، ببینیم مرحله بعد چطور میشه. در صورتی که از اون طرف ما شاهد این هستیم که ایران به هیچ عنوان راه به اصطلاح یعنی اون کار نظامیگری خودش رو دست بر نمیداره، حضور نظامی خودش همچنان در منطقه داره ادامه میده و خود همین مسئله همکاریشو با روسیه، همکاریشو با سوریه و خود این مسئله اصولا یک موضوع اساسی است که در کنار مسئله برجام هم حتی اگر آقای خامنه‌ای هم این نامه رو نمی نوشت، حتی این مسئله به صورت کامل میخواست انجام بگیره، این سیاست طبیعتاً رابطه بین غرب و به خصوص امریکا با ایران رو بهبود نمی بخشه. مسئله بیرون اومدن ایران از منطقه در مناطقی که داره الان جنگ در اونجا میکنه، این یکی از شرط‌های ضروری است برای اینکه رابطه امریکا با ایران بتونه بهبود پیدا بکنه و اصولا برای خود حکومت اسلامی ایران هم یک مسئله بسیار حیاتی و تعیین کننده است. چون بر اساس گفته خود آقای روحانی ایران برای شروع فعالیت‌های اقتصادی خودش
150 میلیارد دلار پول لازم داره که از خارج باید وارد داخل ایران بشه، چون پولای بلوکه شده پولی نیست، پول پشتوانه داری نیست و اون مقداری هم نیست بر اساس اطلاعاتی خودشون دادن که بتونه موقعیت اقتصادی کشور رو بهبود ببخشه. شما میدونید بهبود بخشیدن وضع اقتصادی کشور به این نیست که ما نفت بفروشیم، گندم بخریم، نفت بفروشیم، گوشت بخریم، نفت بفروشیم، روغن بخریم، برنج بخریم، بین مردم توزیع بکنیم. باید جامعه یک اقتصاد سالم به اصطلاح همسنگ و همشکل سایر کشورهای دنیا امروز رو با خودش داشته باشه، باید تولید داشته باشه، باید ارزش اضافه تولید بشه، باید ثروت تولید بشه و با توجه به مشکلاتی سر مسئله فروش نفت و استخراج نفت و صدور نفت هم داریم، اون مقدار سهمی هم که الان ایران داره و اون مقداری که میتونه بفروشه که الان دیگه نفت تقریبا در بازار سیاه به صورت حراجی فروخته میشه. همین امروز یکی از معاون رئیس جمهور گفته که ما سر مسئله استخراج گاز و فروش گاز به کمپانی‌های خارجی گفتیم ما به شما 50% تخفیف میدیم. خب شما ببینید کجای دنیا، ما خودمون گاز مثلا میریم از ازبکستان میخریم با قیمت استاندارد بین الملل، بعد حاضریم گاز خودمون رو با 50% تخفیف بفروشیم به شرط که اونا بیان مسئله استخراج این گاز رو به اصطلاح بتونن سرمایه گذاری بکنن و اون رو به بازار عرضه بکنن. منظورم اینه که پولی که سرمایه‌ای که باید اقتصاد ایران رو نجات بده الان دیگه در اختیار دولت آقای روحانی نیست، ندارن اینه، باید از خارجی‌ها بگیرن. خارجی‌ام اگر بخوام بیان 150 هزار میلیارد دلار رو در اونجا سرمایه گذاری کنن باید تکنولوژی بیارن، باید تمام تأسیسات و امکانات و به اصطلاح پرسنل خودشون اونجا بیارن. و بعد به چه اعتباری بیارن؟ به این اعتبار بیارن که ایران با روسیه منطقه رو با آتش بکشه، به این اعتبار بیارن که هنوز رهبر حاکم بر حکومت اسلامی ایران بگه امریکا دشمن اصلی ماست و بگه به غرب نمیشه اعتماد کرد. خب از طرف دیگه هم یک جناح بسیار قدرتمند به اصطلاح پرزور فرماندهان سپاه اونجا هستن به رهبری یا در کنار آقای خامنه ای که هر تصمیمی رو میتونن یک شبه بگیرن. سرمایه در جایی میره، من اینو بارها شد در برنامه شما خدمتون عرض کردم، سرمایه خارجی به جایی میره که در اونجا امنیت هست، ثبات هست، سیاست درستی وجود داره، چون سرمایه بدون آدماش که نمیره، بدون فرهنگش نمیره، بدون مناسباتش نمیره. اگر قراری کشور 80 میلیونی اقتصادش با تکنولوژی و سرمایه خارجی راه بیفته باید چیزی شبیه ایران زمان رژیم گذشته باشه. برای راه انداختن مراکز صنعتی ما احتیاج به حضور کارشناسان، مهندسان، تکنسیان ها، کارگران خود کشورهای غربی رو داریم. آقای خامنه‌ای مرتب داره میگه که آقا این جریان به اصطلاح یکی از اقداماتی که غربی‌ها دارن نسبت به ما انجام میدن انقلاب نرمه، تهاجم فرهنگیه. خب این غربی وقتی میخواد بیاد اونجا زندگی کنه، کار کنه، اون با خودش به اون تهاجم فرهنگی رو انجام میده، با خودش انقلاب نرم رو انجام میده، چون با مناسبات و فرهنگ خودش رو میاره. حکومتی که 37 ساله با زنان اون کشور در مورد نحوه پوشیدن لباسش مشکل داره چطوری میتونه این همه کارشناس و تکنسین و کارگر و غیره رو در اونجا جا بده و بعدم بگه سرمایه هم بیارید، ولی در کنار بیخ گوش اونها برن هواپیماهای روسی رو بیارن در پایگاه‌های نظامی همدان بهشون سوخت برسونن، بگن برید آقا مثلا مخالفین بشار اسد رو بزنید تا بشار اسد سر کار بمونه. غرب و امریکا بشار اسد رو نمیخواد، روسا میخوان. اون چیزی که شما اشاره کردید آقای عبداللهیان معاون وزیر امور خارجه گفته که ما که نمیخوایم تا ابد آقای بشار اسد بمونه، اون اتفاقا روسا اول گفتن. و جالبه که الان وزارت امور خارجه ما که دست آقای روحانیه نگاهش و گوشش به طرف مسکوه، از اون طرف میخواد آمریکایی هم قانع بکنه که ما میخواییم بیایم به طرف شما. و سیاستمدارای آمریکایی هم تصور میکنن آقای رفسنجانی و خاتمی و روحانی نمایندگان اینا هستن توی حکومت اسلامی ایران و به همین خاطر اینا رو حمایت میکنن، بهشون
تقویتشون میکنن و میخوان کمک بکنن اینا بیان سر کار. اما آقای عبداللهیان همون حرفی رو میزنه که مسکو میگه و اینم حرفی است که معلوم نیست اصلا چه معنی داره. ما که نمیخوایم تا ابد بشار اسد بمونه. خب معلومه تا ابد اصلا بشار اسد که زنده نیست که بمونه رئیس جمهور بشه. شما اول صحبتاتون هم اشاره کردید به ادبیاتی که اینا به کار میبرن. اینا این ادبیات به قول خودشون خدعه کردن و نیرنگ بازی در آوردن خوب بلدن. ولی الان در حال حاضر تمام دنیا میگن آقا بشار اسد باید بره، روسیه و ایران و آقای بشار اسد وایسادن میگن نه خیر باید بمونه، فعلا بمونه و ولی تا ابد نمیمونه. خب معلومه، عرض کردم تا ابد نمیمونه. ولی موضوع مهم اینجاست، تا زمانی که بشار اسد نره، عربستان سعودی از حمایت کردن نیروهای مخالف آقای بشار اسد دست بر نمیداره. چون اگر این کارو بکنه فردا ایران کنار سوریه و لبنان بغل گوش عربستان خواهد قرار خواهد گرفت. این چیزی بوده که از روز اول آقای خمینی گفته که ما باید آقا این انقلابمون رو گسترش بدیم، این انقلاب ما رو باید، این انقلاب رو باید صادر بکنیم و اینها به طور مشخص این کارو کردن. هم آقای خامنه ای کرده، هم آقای رفسنجانی کرده، هم آقای روحانی، همه اینها در گسترش و نفوذ دادن و به اصطلاح انتقال انقلاب اسلامی به سایر کشور اسلامی در مرحله اول کوتاهی نکردن. در 78 کشور دنیا اینا مراکز فرهنگی اسلامی باز کردن، در لندن، در استکهلم، در پاریس اینا مراکز مذهبی رو برای چی باز کردن؟ در لندن شما بیاید نگاه کنید که تو هر شبی که مرکز فرهنگ اسلامی اینا در مرکز شهرشون مراسمی میذارن، بیش از 3-4 هزار نفر مسلمون در اونجا شرکت میکنه. برای اینا سفره پهن میکنن و کمکشون میکنن، تبلیغ میکنن. خب اینا برای محض رضای خدا که نیست، اینا بر اساس اون سیاستی است که حکومت اسلامی ایران داره دنبال میکنه، نه کشور خاورمیانه، در کشور اروپایی هم داره این کار رو انجام میده. بنابراین مسئله دعوای بین ایران و حکومت اسلامی با آمریکا و کفار یک امر جدی است و به هیچ عنوان اینا کنار نخواهند اومد. منتها آقای روحانی و آقای خاتمی و آقای رفسنجانی اینا میخوان با پنبه سر این کفار رو ببرن. اونای دیگه نمیگن آقا کار جدیه، باید با شمشیر برید. دعوای اینا سر این مسئله است، اختلاف اینا سر این مسئله است. در نتیجه من فکر میکنم که این توافقات به ظاهر و این به اصطلاح دیپلماسی که امروز بین ایران و کشورهای غربی وجود داره به نتیجه نمیرسه. ممکنه که عقب بیاندازه اون اتفاق نهایی رو، اون رو شدن این دشمنی و عداوت رو و رو در رو شدن اینها رو، ولی سرانجام این اتفاق میفته. نه در دیپلماسی دولت آقای روحانی، نه در دیپلماسی دولت آقای احمدی نژاد، نه در دیپلماسی آقای خامنه ای، نه در دیپلماسی فرماندهان سپاه. به هیچ عنوان به طور واقعی شما نمیتونی به سیاستی بر بخوری که نشون دهنده این باشه که ایران قصد داره اختلافاتشو با غرب، با جهان غرب، با امریکا و به خصوص با امریکا، با کشورهای تو منطقه، از عربستان شما بگیرین تا اسرائیل، بخواد اینا رو از بین ببره. اینها دشمنی خودشون رو به هیچ عنوان کنار نگذاشتن. امروز به خاطر اینکه در تنگنا گیر کردن، یک چند قدمی به عقب خواهند اومد و همین که قدرت بگیرن، اگرچه تو بخشی از عرصا عقب هم نیومدن، نمونش این مسئله حضورشون در جنگ توی سوریه، ولی به طور کلی سعی میکنن یک دیپلماسی ظاهری رو حفظ بکنن که اهل صحبتن، اهل تعاملن، اهل گفتگوان. اما هر زمان که آمادگی این را پیدا بکنن، شما نگاه کنید همیشه به این شهرهای زیرزمینی که در ایران ساختن، فرمانده سپاه پاسداران میاد جلوی دوربین یه نمونه از این شهرهای زیرزمینی رو نشون میده که 500 متر در عمق زمین ساخته شده، موشک‌ها رو روی کامیون‌ها و تریلی‌هایی که آماده برای شلیک هستن خار گذاشتن، یک تونل عظیم رو نشون میدن با این ماشین ها و با این به اصطلاح موشک ها و بعد میگن آقا شهر و استان و شهرستان تو ایران وجود نداره که ما این شهرک ها رو توش نداشته باشیم. یعنی اینه که سراسر ایران، در زیر زمین ایران شهرهای موشکی است که گفتنم
کوچکترین اگر حمله از طرف مخالفین ما صورت بگیره به ایران، ما دنیا رو با آتش میکشیم، منطقه رو با آتش میکشیم. خب بنابراین این چیزا از انظار عمومی، از نظر کارشناسان سیاسی، از نظر تحلیلگران، از نظر دولت مردان که بدور نمیمونه که اینا برای چین موشک ها رو ساختن. چرا تا همین امروز ساختن اون تونلا جناب بهبانی کار یه روز و دو روز نیست، اینا سالهای ساله مثل فعالیت های هسته‌ایشون این شهرک های موشکی در عمق 500 متر در زمین رو پنهان کرده بودن. اینا هفته پیش، 10 روز پیش اعلام کردن. چرا مخفی کرده بودن؟ مخفی کرده بودن چون میخوان که این آمادگی رو داشته باشن برای اون روز مبادایی که لازم دارن. روز مبادا اینا روزیست که بایستی که اسلام به سراسر دنیا به اصطلاح صادر بشه و مردم جان در زیر پرچم به اصطلاح اسلام اینا قرار بگیرن. بنابراین به نظر نمیرسه که سیاستمداران غربی هر اندازم اشتباه محاسبه داشته باشن روی حکومت اسلامی ایران، در این حد ساده اندیش باشن که بگن خیلی خب حالا این موشکای بالستیک هم اب نداره، اون شهرکای موشکی زیرزمینی هم در عمق 500 متر سراسر خاک ایران هم اب نداره، بنابراین ما با اینا مذاکره میکنیم تا اینکه توافق میکنیم که قضیه حل بشه و بعدم میریم سرمایه میبریم 150 میلیارد دلار شروع میکنیم، تکنولوژیمون رو میبریم. اینا به مرور تغییر پیدا میکنن چون این سیاست، این بحث هست دیگه که غربی ها برن با سیاست های خودشون به مرور این رژیم رو استحاله ببخشن، رژیم سرکوبگر مذهبی تبدیل بشه به یک رژیم دموکرات امروزی. معلومم نیست که واقعا برداشت و به اصطلاح درک این دوستان غربی ما از تغییر پیدا کردن و استحاله پیدا کردن یعنی چی. این رژیم خودش میگه من یک رژیم ایدئولوژیکم، یک رژیم مذهبیم، منتظر انقلاب صاحب زمان هستم و در اون راه دارم به اصطلاح سیاستمو پیش میبرم. بعد امریکا و غرب فکر میکنن که میشه با یک چنین رژیمی سر سازش در اومد و اینها رو به مرور تغییر ماهیت داد. بعد کم کم آیت الله ها و ابا و امامشون رو لابد بر میدارن و بعد فکل و کراوات میزنن و بعد همه چی درست میشه یک شبه و به مرور، حالا یا به مرور یا یک شبه، منظورم از لحاظ زمان بندی نیست، یعنی حقوق زنان تعمیم میشه، زنان میتونن دیگه خودشون نوع پوششون انتخاب بکنن و روابط حسنه ایجاد خواهد شد و ایران هم از دست از سر کشورهای منطقه بر میداره، دست از صدور انقلاب اسلامیش بر میداره. این اگر کسی واقعا به یک چنین نظری داشته باشه، به نظر من نه قواعد اسلام رو میدونه یعنی چی، نه حکومت اسلامی رو میدونه یعنی چی و نه رژیم جمهوری اسلامی رو شناخته. ارزی نداره. این همه که شما بگفتی، خب این همه حرف اصلاح طلب هاست دیگه. اصلاح طلب ها دقیقا همین موضوع رو مطرح میکنن و اذنابشون در خارج کشورم به دنبال همین قضیه هستن که اگر غرب برود آنجا بعد این رژیم استحاله میشود و همه چی درست میشود. منم با شما همراه هم. من فکر نمیکنم که من پیروز بود با یکی از همین بزرگان اینا حرف میزدم، به من میگفتش آقا همه جای دنیا همینطوریه. گفتم میدونم ولی ربه به این قلیزی رو فقط دکونه آسدلی میفروشه، وگرنه میدونم که تو آمریکا هم میدوزن، تو سوئد هم میدوزن، همه جا میدوزن، ولی به این قلیزی فقط تو دکونه آسدلی پیدا میشه، جای دیگه پیدا. گفت نه آقا ایران مملکت پولدار نفت داره فلان ده. گفتم آقا نفتم، این نفتم اینجوری که داره نشون میده خودشو، اینم 20 سال دیگه ابسولیت میشه و از بین میره. اینقدر که تکنولوژی داره تغییر میکنه و سرعت داره، الان شما نگاه کن ماشین تو آمریکا 35 مایل چه یعنی 50 کیلومتر بهت میده، یه گالون بنزین میزنی، 4 لیتر بنزین میزنی، 50 کیلومتر با 60 کیلومتر با رانندگی میکنی. بعضی این ماشینای برقی ها که خود اینا حدود مثلا 100 کیلومتر باش رانندگی میکنی 4 لیتر بنزین میزنی، یعنی اصلا خیلی مصرف بنزین تو صنعت ماشین و اینا که آمریکا بزرگترین تعداد ماشین داره اینقدر پایین اومده.
اما تو این قسم داستان این بحثی که وجود داره، هاشمی رفسنجانی هم بسیار تلاش داره میکنه و اونم مدعی به همین حرفی که شما زدی، امروز گفته که ظالم هر کس باشد و در هر کجا اگر ظلمش برملا شود موفق نمی شود و در نهایت ظالم به اهدافش نمی رسد و مظلوم اگر درست عمل کند پیروز می شود، چرا که مردم طرفدار حق و نجابت هست. ملکم خان 150 سال پیش، 120 سال پیش میگه که تو جامعه ایران ظلم وجود داره و این مصدر ظلم اسم فاعلش ظالم، اسم مفعولش مظلومه. میگه این سیکل تغییر نمی کند مگر اینکه شما ظالم از بین برود و تصمیم میگیره که دیگه ظلم نکنه، و یا اینکه مظلوم حاضر نباشه که زیر ظلم قرار بگیره، و این اتفاق امکان نداره بیفته مگر اینکه شما قانون رو بیاری وسط و مردم رو ملتزم به قانون بکنی. اینو 150 سال پیش ملکم خان یکی از اصلاح طلبان جامعه ایران اینو مطرح میکنه توی یکی از رسالاتش یا مقالاتی که نوشته. حالا شما نگاه کن ببین که همین وضعیت رو و همین ماجرایی که امروز اعلام کردن که اون سیامک نمازی رو گرفتن، من یادمه وقتی که احمدی نژاد هم به سر کار آمد، یا مثلا فرض کنی که دیدم که کاوه در سایت مردم ریپورت دات نت نوشته استش که امپراتوری میلیارد دلاری تحت سیطره خامنه ای پیروز توافق وین، و این چیز روشنه. و این حرفایی هم که خامنه ای میزنه به نظر من بحثش با آمریکایی‌ها اینه که شما به جای اینکه با اینا معامله کنی بیا با خودمون معامله کن، ما اهل معامله هستیم، ما کار اقتصادی رو بلدیم، میتونی با خود ما و تیم ما. و من فهم میکنم یکی از مسائلش اینه که خامنه ای بیماریش رو میدونه، نگران وضعیت خانوادشه یا امپراتوری که ساخته. حالا همه اینا رو که بگذاریم، من میخواستم اینو بگم که دوره احمدی نژاد، وقتی احمدی نژاد اومد سر کار، ما شاهد بودیم که این آل اسفندیاری رو دستگیر کرد، نمیدونم اون کیان رو دستگیر کرد، جهان بگلو رو دستگیر کرد، یه سری آدم ها رو، یه مرتبه علی شاکری بیچاره هیچ کاره رو دستگیر کردن. و علی شاکری وقتی اومد برگشت از ایران اومد با آمریکا، گفتیم خب، گفت من نمیدونم من بر چی منو گرفتن. من بهش گفتم اگه نمیدونی از آقای برقعی به پست بد میگه چرا گرفتنه. و من فهم میکنم الان دوباره ما وارد یک چنین ماجرایی بشیم، یعنی یه سری درگیری ها و بگیر و ببند ها، مثل ماجرای این پسره که الان گرفتنش، بابک زنجانی، این یه زنجیره دراز است. با توجه به این مطالبی که عرض کردم و گفتگوهایی که قبلا با شما انجام دادم، باز هم از شما میپرسم که وقتی یک چنین نظامی در یک چنین شرایطی است، وقتی رفسنجانی میگوید ظلم و ظالم و از این حرفا میزنه، پس نقش من و شما به عنوان نیروی اپوزیسیون چه نقشیه؟ ما کجای این دایره قرار گرفتیم؟ چه وظیفه‌ای بر ما متصور است؟ میخواستم اینو از شما بپرسم. من خب جناب بهبانی، در مورد این بحث ببینم، آقای رفسنجانی معتقده که ظالم و مظلوم به هر حال تفاوتاشون در چیه و مظلوم ها به حق خودشون خواهد رسید یا باور نخواهند کرد ظلمی رو که ظالمان میکنن. خب اینا به نظرم فقط مصرف پای منبری داره برای مردم. اونایی که پای منبر میشینن ممکنه چنین حرفایی رو قبول بکنن، وگرنه کیه که ندونه که یکی از ظالمین اصلی، یکی از خونریزترین عناصر این حکومت خود آقای رفسنجانی بوده، خود همه اینایی بودن که از روز اول زیر بال و پر آقای خامنه‌ای رو گرفتن، در کنار اینها، در کنار آقای خمینی منظورمه، ایستادن و به رهبری اون حکومت رو به سر کار آوردن. و در هیچ دوره‌ای هم
چه در دوره که آقای رفسنجانی رئیس جمهور بوده، چه در دوره که آقای خاتمی بوده، آقای احمدی نژاد بوده و یا این آقای روحانی بوده، ما شاهد ریشه‌کن شدن ظلم و بیداد نبودیم. این ظلم و بیداد از روز اول بوده، از روزی که آقای خمینی پاشو در ایران گذاشت. من اینا رو معذرت میخوام تکرار میکنم و بیان میکنم، چون من و شما اینا رو بودیم، من و شما شاهد انقلاب بودیم، ولی یه نسل جوانی که متاسفانه در کشور ما هستن و عده‌شون هم امروز در خارج از کشور هستن، درکشون اینه که به هر حال یه حکومت ظالم خونریزی در ایران بوده که مملکت ما رو به خاک سیاه نشونده بوده. آقای خمینی پا پیش گذاشت، با روحانیون شریف و پاکدامن و خوشقلب و خوشفکر اون ظلم رو ریشه‌کن کردن و بعد این بهشت بر این رو افتتاح کردن. بعد ما هم که به عنوان مخالفین این رژیم یا در زندان افتادیم، اعدام شدیم، شکنجه شدیم و یا اینکه به ناچار مملکتمون رو به اصطلاح ترک کردیم، یه مش آدمای وابسته به کشورهای غربی هستیم، خائنیم، مزدور و جیره‌خوار کشورهای خارجی هستیم، مملکتمون رو دوست نداشتیم و به همین خاطرم این روحانیون پاکدامن دنبال ما بودن و همطور که عرض کردم یه عده‌مون رو که تونستن بگیرن کشتن، یه عده دیگر رو هم مجبور به فرار کردن. بنابراین این مسائل به نظر من کوچکترین ارزشی نداره. یعنی به این خاطر من برگشتم این نکته رو اشاره کنم برای اون تعداد از جوانان ایرانی که تاریخ ایران رو متاسفانه یا حوادث سیاسی ایران رو از دوره به اصطلاح روی کار اومدن این حکومت به نوعی ازش بی اطلاع بودن، وگرنه از روز اول من و شما میدونیم که آقای خمینی دستور قتل و اعدام کسانی رو داد که به هیچ وجه نقشی در به هر حال اون اشکالات و کمبودا و ضعفای اون دوره که وجود داشت نداشتن. با قتل و کشتار اونا شروع کرد، بعد اومد سراغ کسانی که مثلا میخواستن بگن آقا زنان حق دارن که خودشون حجابشون یا نوع لباسشون و پوشششون انتخاب بکنن، اینا ضد انقلاب محسوب میشدن. مگر مخالفین این نوع سیاست ها در روزهای اول که تو سازمان های سیاسی مختلف عضو بودن که اکثر اونها یا محصل بودن یا دانشجو بودن، مگه چی میگفتن؟ میگفتن ما آزادی میخواییم، آزادی مطبوعات میخواییم، آزادی به اصطلاح بیان میخواییم، آزادی حقوق شهروندی رو ما میخواییم و میخواییم مانند سایر مردم دنیا یه زندگی انسانی و به اصطلاح آزادانه ای داشته باشیم. اینا از روز اول با اینها مخالف بودن، هم آقای رفسنجانی مخالف بوده، هم آقای خاتمی، همین آقای روحانی که اولین کسی است که لقب امام رو به خمینی داد. اینها پایه‌گذاران این رژیم بودن و من از همیشه هم هر کجا که صحبت و گفتگوی بوده به این مسئله اشاره کردم. همه اینها دستشون به خون مردم ایران آلوده است، همه اینا در انواع فسادهایی که در کشور ما وجود داره دستشون آلوده است، از فسادهای مالی بگیرید تا انواع فسادهای اخلاقی و فرمای مختلف. الان مسئله اعتیاد مواد مخدر در هیچ کجای جهان یک چنین وضعیتی وجود نداره، یعنی میلیون ها نفر شهروند یک کشور از دانشجو و محصل توش شما بگیرید تا زنان خانه‌دار، تا زنی که بچهش معتاده زیر پل فلان منطقه تهران یه چادر زده بچهش اونجا متولد میکنه، همونجا بهش به خودش سرنگ و طریق سرم هروئین تزریق میکنه و بچهش هم همونجا شیر میده. مثلا شما چنین صحنه هایی رو هیچ کجای دنیا نمیبینید. حالا عنوان اون کشور هست کشور اسلامی، کشور عدل الهی، کشور صاحب زمانی. آقای احمدی نژاد میگه این پیارانه که بهتون ما میدیم پول صاحب زمانه،
من نمیدونم صاحب زمان از کجا پول آورده بود بده به دولت آقای روحانی بده، حالا از این حرفا که اینا میزنن. در این کشورهای کفاری که من و شما زندگی میکنیم یک دونه از این اتفاقات بیفته، یعنی بگن یک زنی معتاده، نه اینکه بچه متولد کرده، بگن گوشه خیابون افتاده جا نداره، تمام مطبوعات و روزنامه اونو منعکس میکنن. حتی در این شرایط که دنیا رو به این صورت مشکل گرفته، شما یک گزارشی از کشور هلند من دیدم راجع به این پناهندهایی که دارن میان، تعدادشون هم به هلند رفتن، اینا جا کم داشتن، در یک فرصت کوتاه چند هفته‌ای رفتن در یکی از پارک‌های شهر صدها خونه ساختن که تو این خونه ها تخت خواب هست، اتاق خواب هست، آشپزخونه هست، برق هست، گاز هست، نمیدونم همه چی هست، به خاطر این حرمتی که برای انسان قائلن. انسانی که از هزاران کیلومتر اون طرف دنیا بلند شده اومده، معلوم نیست فردا میخواد تو این کشور چه کار بکنه، میخواد به عنوان یه عنصر مثبت به حساب بیاد، حتی در بین ممکنه تروریست به وجود بیاد، ولی تا زمانی که هیچ جرمی ثابت نشده این حرمت رو براش قائلن که اون کسی که به عنوان پناهجو به این کشور اومده اون رو بهش جا بدن در یک جایی که مناسب انسانه. در کشور ما، در کشور اسلامی ما، در کشور صاحب زمان، زنای بچه دار که به خودشون هم مواد مخدر تزریق میکنن تو خیابون میخوابن. خب بنابراین تمام این ادعاها، چه آقای رفسنجانی بخواد داشته باشه چه آقای روحانی، واقعا من نمیدونم، یک نوع وقاحته، یک نوع وقاحتی است که هیچ سیاستمداری هر اندازی که بخواد چشمش رو بر روی مسائل بد جامعه خودش ببنده نمیتونه به این سادگی نپذیره، ولی اینها این کارو میکنن. آقای احمدی نژاد میگه آقا در کشور من جلوی مردم تو اجلاس بین المللی سازمان ملل میگفت که در کشور ما کسی گرسنه نیست. من نمیدونم معیار گرسنگی در چیه. خانواده ای که ماه به ماه یک بعد غذای گوشتی نمیتونن بخورن، این گرسنگی دیگه، این سوء تغذیه است که با خودش انواع بیماری ها رو میاره و پشت سرش هم انواع فساد ها رو میاره. چطوری ما میتونیم بگیم تو کشور ما یه آدم گرسنه نیست که دختران و پسران بین 9 سال تا 13 سال که خودشون میگن کودکان کار و کودکان خیابانی هستن، درصد بالایشون مورد تجاوز جنسی قرار میگیرن؟ این فراتر از گرسنگیه، این یعنی نابود کردن، از بین بردن و کشتن انسانه، ارزش‌های انسانیه. یه چنین بچه‌ای که زندگیش اینطوری گذرونده و ما اینا رو ساده میگیریم. هموطنان ما تو خیابان‌های تهران تو اتومبیل‌های خودشون نشستن، سر پشت چراغ راهنمایی میستن، این بچه‌ها میان گل میفروشن، فال میفروشن، آدامس میفروشن، بعضیا میخرن، بعضیا هم خسته شدن انقدر اینا رو دیدن، حتی شیشهشون هم پایین نمیکشن و حتی بعضیا پرخوش میکنن که برو حوصله‌م رو سر بردی، برو کنار، ولی نمیدونن این بچه ها دارن با این شرایط اون مملکت زندگی میکنن. آقای روحانی، آقای رفسنجانی، که پسرتون قرار بود بره یه اتاق خصوصی تو هتل اوین بدن فعلا ظاهر حفظ بکنن که دزدیاشو بعدا بتونید پاک بکنید بیارینش بیرون، اون آقا رو در بغل میگیری، دعا میخونی، به گوشش ورد میخونی، با سلام و صلوات و خانواده و خواهر و مادر تا پشت در زندان میرید و بعدم که ایشون وارد زندان میشه بنا به گفته خودشون مقداری سکه طلام با خودش برده بوده اونجا عیدی بده. شما با بچه خودتون این رفتار رو کردید، ولی با بچه مردم چیکار کردید؟ با بچه مردم مسلمان. ممکنه بنده ی آدم سکولار باشم، اعتقادی به مذهب نداشته باشم، ولی همون بچه کودک خیابونی پدر مادرهاشون روز عاشورا تا عاشورا میرن سینه میزنن به هر دلیلی، یا معتقدن به اون مذهبی که شما به نام اون مذهب حکومت براشون درست کردید. ولی امروز این بچه ها و این کودکان معصوم و مظلوم تو اون مملکتی که شما به نام اسلام ساختینش از 9 سالگی مورد تجاوز جنسی قرار میگیره.
و معلوم نیست چه بلایی به سر این بچه ها میارن. این بچه ها 10 سال دیگر، 15 سال دیگه آدم های 25-6 سالن، تو مملکت میخوان زندگی بکنن. شما فکر میکنید اونا چه کار خواهند کرد؟ چه تأثیر و چه به اصطلاح نتایجی رو به بار خواهد آورد؟ این فرم تربیت، این نوع روش زندگی برای بچه های مردم. و اینایی که دوتا نیستن، تازه اینها کسایی هستن که ما اونا رو میبینیم علنی. اونهای دیگه هم که احیانا یه مسکنی دارن، یه سقفی بالا سرشون هست، تو خونه پدر مادرشون هست، اونها هم وضعیت بسامانی ندارن. امروز دنیا به شکلی در اومده که پرورش انسان، تربیت انسان به عنوان یکی از اساسی ترین و بنیادی ترین مسائل حکومت های دنیاست. که این بچه رو ما چطوری از بچگی تربیت بکنیم که این فردا به عنوان یک عنصر مفید هم به حال خودش باشه هم به حال اجتماع. این هم نه این که من میخوام بگم که اینها بر اساس حالا مسئولیت و دلسوزی یا اینها نیست. اینها اینقدر پیشرفته هستن، اینقدر دوراندیش هستن که اگر بخوان هست همین بچه ها فردا به عنوان ابزار تولید ثروت ازشون استفاده بکنن، این رو سالم تربیت میکنن. چون برای هر عرصه از فعالیت اجتماعی، تو هر عرصه ای شما باید آدم سالم، آدم متخصص، آدم آگاه، آدمی که بتونه ثروت تولید بکنه به معنای واقعی رو داشته باشید. بنابراین باید خوب تربیتش کنید، خوب تغذیهش کنید، خوب ازش محافظت بکنید. بنابراین جناب بهبانی، این ادعاهای اینا که آقای رفسنجانی مظلوم نمایی میکنه که بله من مظلومم، اینا ظالم. واقعا مظلوم آقای رفسنجانی خانوادهش مظلومن؟ اینا که جز دزدان و غارتگر خانواده خودم، این آقای رفسنجانی از دزدان و غارتگران به نام اون حکومت هستن. تمام اونهایی هم که با این آقای رفسنجانی کار میکنن، چه به عنوان فرد سیاسی، چه به عنوان روشنفکر، روزنامه نگار، که کم هم نیستن، چه در ایران و چه در خارج از کشور. چون آقای رفسنجانی یک بار، من الان خاطرم نیست، گفته بود که ما باید روزنامه نگارا و روشنفکرا رو داشته باشیم. و واقعیت چم اینه، تمام اینا شرکای دزدان، شرکای کسایی هستن که اون مملکت رو به این روز سیاه نشوندن. بنابراین من این توضیحات مقدماتی و بدیهی رو خدمتتون آقای بهبانی دادم که من معتقدم تا زمانی که این حکومت، تا زمانی که این نظام بر سر کاره و این قانون اساسی که شما بهش اشاره کردید رو داره، طبق این قانون اساسی عمل میکنه، هیچ اتفاق میمون و مبارکی تو اون مملکت به نفع مردم و اکثریت مردم نخواهد افتاد. نکته‌ای که الان هست، ما تا اسفند، ما تا ماه اسفند دو تا انتخابات داریم. این انتخابات دوباره باید رونق پیدا بکنه. این انتخابات دوباره باید مردم فریب بخورن، بیان پای صندوق به این جنایا، به اون جنایا، به کاندیدا یا به کاندیدای اون جنا رأی بدن. الان مظلوم نمایی فصل مناسبی است. الان نشون دادن این که ما آمریکایی هستیم و چون مردم ایران هم به هر حال یا درست یا به نادرست یا به نادرستی فکر میکنن که رابطه با آمریکا مملکت ما رو بهشت برین خواهد کرد و وضع ما رو از این شرایطی که درش هستیم بیرون خواهد آورد، بنابراین بگردیم ببینیم تو حکومت ایران کی آمریکاییه. خب الحمدلله آقای روحانی آمریکاییه، آقای رفسنجانی هم آمریکاییه، اصلاح طلبا ما همه آمریکاییان، هم جمهوری اسلامی میگه، هم ظاهرا نشون میده که آمریکایی از اینا یه مقدار حمایت میکنن، در صورت که اینطور نیست. این یک وسیله و ابزاری است برای گرم کردن بازار انتخابات. یه دوباره عده برن به امید به عنوان نجات وضع زندگی و نجات خانوادهشون و خودشون به اینا رأی بدن، در صورتی که شرایط سیاسی امروز حکومت ایران به مرحله رسیده که هیچ کدوم از این جناها قادر نیستند شرایط مناسبی رو در ایران به وجود بیارن. تمام تلاش آقای رفسنجانی و آقای روحانی اینه که سرمایه دارای غربی رو متقاعد کنن، تشویق کنن بیاید ایران سرمایه گذاری بکنید. منم خدمتتون عرض کردم، سرمایه گذار خارجی،
سرمایه دارای سنتی ایران، بازاری ها، دلال ها، چون اقتصاد ایران اقتصاد دلال نفتیه، ما یا نفت میفروشیم پول نفت داریم، یا اینکه سرمایه داره ما یه مش دلالن، کالا وارد میکنن تو بازار عرضه میکنن، سودش رو به دست میارن. حتی اونها هم این بازار بازار مطمئنی نمیدونن. از دوره آقای احمدی نژاد صدها نفر از تجار بزرگ ایران میلیاردها دلار سرمایه های نقدی خودشون رو منتقل کردن، ابتدا به بازار کشورهای عربی از جمله دبی، بعدم رفتن چین. الان هم در کشورهای اروپای آمریکایی ما میبینیم دیگه، حالا متوسط اینها دارن میان در کشورهای غربی سرمایه گذاری میکنن، ملک و املاک میخرن، خونه میخرن، بچه ها و خانواده و زنها و همسرانشون رو میفرستن در اینجا، اونجا میمونن که از اون بازاری که فعلا حالا در حال چرخش است به نوعی علیرغم بیجانی و لاجانی که بهش دچار شده، بتونن بهرهای بیشتر رو ببرن. بنابراین این اتفاق نخواهد افتاد. در نتیجه جناب بهبهانی عزیز، بنده به عنوان یک آدم سیاسی هیچ امیدی به بهبود شرایط وضعیت ایران با این حکومت ندارم. نه اینکه الان ندارم، از روز نخست نداشتم، چون ماهیت این رژیم برای من روشن بوده، برای من و همسال من، و تا اونجا که تونستیم دوره افشاگری کردیم، دوره روشنگری کردیم، چه در ایران بودیم چه در خارج از کشور. امروز هم معتقدیم که این رژیم به اندازه کافی بی‌آبروئه، این رژیم به اندازه کافی خودش رو معرفی کرده، به جز قتل و به جز جنایت، به غیر از فساد، به غیر از دزدی هیچ کار دیگری نکرده، به غیر از ایجاد ناامنی و جنگ و خونریزی هیچ سیاست دیگری رو نمیتونه ارائه بده. بنابراین به نظر بنده این رژیم باید بره. برای رفتن این رژیم هم من قبلا خدمتتون عرض کردم بایستی که یک نیروی آلترناتیو سیاسی وجود داشته باشه، نیروی آلترناتیو سیاسی که بتونه اعتماد مردم رو جلب کنه، نیروی سیاسی که بتونه لیاقت خودش رو نشون بده که در زمان رفتن این حکومت بتونه اداره اون کشور رو در دست بگیره، بتونه امنیت اون کشور رو حفظ بکنه، چیزی که روز به روز ما داریم بهش نزدیک میشیم، به اون مرحله ناامنی، به اون مرحله که پای ایران هم میتونه کشیده بشه به این سناریوی سیاهی که الان در تمام منطقه داره به اجرا در میاد، قدم به قدم و مرحله به مرحله. دوره‌ای به اصطلاح فروکش میکنه، چند هفته بعد دوباره ما سر از یک منطقه دیگه میبینیم داعش در آورد، یا اون گروه مذهبی دیگر، یا اون حکومت، یا اون کشور خارجی با هواپیمای نظامیش، با نیروی زمینیش، و همین بازی و بساطی که ما در تمام این 10 سال اخیر شاهدش هستیم. 250,000 نفر فقط شهروند سوریه ای در این مدت مرده، 7-8 میلیون نفر آواره شدن. چرا ما باید فکر کنیم که ایران هیچ اتفاقی درش نمیفته؟ برای چی؟ حکومت لایقی داریم، حکومتی داریم که جنگ طلب نیست. اگه جنگ طلب نیست تو سوریه چی کار میکنه؟ تو عراق چه کار میکنه؟ اگر جنگ طلب نیست چرا تو تمام 78 کشور دنیا مرکز تبلیغات اسلامی رو انداخته؟ هزینه که همین مراکز تبلیغات اسلامی صرف اونها میشه، غیر از اینه که این پول میتونست کمک بکنه به بهبود وضعیت یک بخش از این هموطنان ما که امروز محتاج به نان شب هستن؟ نمونه کوچک، حالا خزینه‌ای که برای جنگ و به اصطلاح فعالیت هسته‌ای و اتمیشون که گذاشتن، که اینا که حد و حسابی نداره، یا پول‌هایی که خود اینها دزدیدن. بنابراین این رژیم به هیچ عنوان شرایط رو به نفع مردم ایران، لااقل به نفع اکثریت مردم ایران تغییر نمیده. دنبال معجزه نباید بود. دست به روی آسمانم دراز کردنم 37 سال بسه. هیچ نیروی غیبی هم به کمک ما نخواهد اومد. ما باید تلاش کنیم اون نیروی آلترناتیو بسازیم. بخشی از مسئولیت تشکیل این نیروی آلترناتیو به عهده روشنفکرانه، به عهده سیاسیونه. هر روزی که این سیاسیون دیرتر برای انجام چنین کاری اقدام بکنن، به اندازه همون یک روز به عمر و ادامه این حکومت و این وضعیت نابسامان کمک کردن، چه بخواهیم چه نخواهیم.
کسی که بگه امروز من طرفدار این هستم که نیروی آلترناتیو بسازم، اگر نیاد این رو داد بزنه، اگر نیاد برای انجام این کار اقدام بکنه، تماس بگیره، کمک بکنه، دروغ میگه. چون که امروز من میبینم مسئله تشکیل آلترناتیو رو خیلی دارن راجبش صحبت میکنن، اما کدوم اقدام رو کردن؟ بعضی هم که خودشون فکر میکنن که آلترناتیو هستن، احتیاج برای ساختنش نیست، و به همین خاطر نه اهل مذاکرن، نه اهل گفتگوان، نه تلاشی برای ساختن اون نیروی آلترناتیو واقعی انجام میدن. اما با این همه من فکر میکنم که ما توی شرایطی هستیم که بسیاری از فعالان سیاسی صرف نظر از اینکه گرایش سیاسیشون چی باشه، چپ باشن، راست باشن، جمهوری خواه باشن یا غیر جمهوری خواه باشن، اینا واقعا تلاش میکنن که بتونن این کار انجام بگیره. و برای خود شما در طی این 3 سال گذشته شاهد بودید که ما در جنبش سکولار دموکراسی ایران با برگزاری 3 کنگره در 2 شهر آلمان و بعدم واشنگتن در امریکا تلاش کردیم از همه دعوت کنیم. یک کمیته بودیم بدون ادعا، نه حزب بودیم، نه سازمان بودیم، نه هیچ تشکیلات دیگری. گفتیم برای شما جلسه ای رو فراهم میاریم، یک زمین بی‌طرفی رو درست میکنیم، همتون بیاین، جمهوری خواهید، نمیدونم سوسیالیستید، سوسیال دموکراتید، لیبرالید، هر چی که هستید، بیاید اونجا با هم صحبت بکنیم، با کمک هم دیگه نیروی آلترناتیو بسازیم. عده ای اومدن به عنوان نماینده سازمانشون، عده ای هم به عنوان فرد اومدن. من در برنامه قبلی هم خدمتتون عرض کردم متاسفانه نمایندگان سازمان‌های سیاسی اونطور که باید و شاید دل ندادن برای تشکیل یک چنین نیروی آلترناتیوی. اما خوشبختانه در بین ما عناصر منفردی هستند که نه به حزبی وابستن، نه به سازمانی وابستن، نه براشون اصلا اهمیت داره فردا ایران مثلا یک نظام پادشاهی پارلمانی سر کار بیاد یا یک جمهوری. براشون مهمه که فردا یک ضمانت روشن و دقیق وجود داشته باشه که هیچ گروهی به تنهایی نمیره اون بالا حکومت کنه و هیچ فردی به عنوان شاه و پیامبر و رهبر و اینها تعیین تکلیف نمیتونه بکنه، بلکه این احزاب سیاسی هستن که با ارائه برنامه سیاسیشون برای حل مشکلات جامعه با مردم در ارتباط قرار میگیرن، تبلیغ میکنن این برنامه ها رو و مردم هم آزادانه پای یک صندوق رأی میرن و رأی خودشون رو برای انتخاب حزب مورد علاقه خودشون انتخاب میکنن. اون چی که مهمه جمهوریت اون نظام آینده است. اینکه پادشاهی باشد یا اینکه جمهوری باشد باز فرق نمیکنه، که قطعاً با توجه به این وضعیتی که ما الان درش بیشتر به هر حال شاهدش هستیم و میبینیم تمایل به یک نظام جمهوری دموکراتیک سکولار که بتونه سایر احزاب سیاسی رو در دل خودش جا بده، این آزادی رو، اون پارلمان دموکراتیک و اون قانون اساسی سکولار رو تدوین بکنه و ما هم بتونیم مانند مردمان سایر مردمان دنیا یک زندگی انسانی برای خودمون درست بکنیم. چه گناه 37 سال شما تو یک جامعه زندگی بکنی که حکومتش یا وارد جنگ میشه با کشورهای همسایه خودش یا دامن میزنه به جنگهایی که تو منطقه به اصطلاح وجود داره، یا اینکه هم برای شما هی موشک بالستیک تولید میکنه، مدرسه نمیسازه، بیمارستان نمیسازه، درمانگاه نمیسازه. زیر ایران شهرکهای موشکی عمق 500 متر میسازه. شما مجسم کنید چه اون عمق 500 متر زمین ساختن اون شهرک ها چه پول هنگفتی رو میتونسته صرف خودش بکنه. چرا نیومدید اون تونل ها رو، اون تاسیسات و اون موشک ها رو تبدیل به مدرسه و بیمارستان و کارخانه و مزرعه بکنید؟ خب چنین رژیمی آیا جناح اصلاح طلبش مگه این موشک ها و با این زیر زمین ها رو، من خاطرم از آقای رفسنجانی اون موقع که امام جمعه تهران بودن توی یکی از نماز جمعهاش، اون موقع که جریان جنگ اسرائیل و حزب الله بود، در یکی از سخنرانیش گفت اگر اراده بکنیم نیم در فاصله نیم ساعت ما اسرائیل رو از صحنه سیاسی از صحنه جغرافیا حذف می‌کنیم. آقای رفسنجانی اینو گفت، آقای احمدی نژاد نگفت.
سردار قاسم سلیمانی این حرف رو نزد. چطور آقای رفسنجانی بزنه اشکالی نداره، ولی قاسم سلیمانی بزنه این حرف اشکال داره؟ منتها من نمیدونم بعضی از هموطنان ما چرا بعضی وقتا به این مسائل بی توجهن، چرا نمیخوان بدونن که این حکومت سراپا ماهیتش یکیست. اینها به غیر از جنگ و زور و قدرت و خشونت و مرگ آفرینی هیچ کار دیگه در تیسی افسالان انجام ندادن. مگه خود آقای احمدی نژاد نبود موقعی که دوره اول میخواست انتخاب بشه اومد اون ویدیو معروفش که مشکل ما واقعا سر موی دخترامونه پسرامونه؟ یعنی چی؟ یعنی آقای مهم نیست، ولی وقتی اومد سر کار چه کار کرد؟ همین آقای روحانی مگه نیومد گفت که آقا من بعد اینو میدم که دیگه مزاحمتی در خیابان‌ها برای دختران و پسران ما به وجود نیاد؟ اینها 40,000 تا آخوند همین یک ماه پیش راهی روستاهای ایران کردن. 40,000 آخوند. مگه ما چقدر روستا داریم الان تو ایران؟ بیش از 50-60% روستاهای ایران متروکه شدن، اهالیش مهاجرت کردن اومدن به طرف شهرهای بزرگ. اینا 40,000 آخوند صادر میکنن به روستاها که برن اونجا مردم رو به اصطلاح تشویق کنن و به اصطلاح متقاعدشون به اسلام بکنن که چی بکنن؟ متاسفانه اینا نکاتی است که در جامعه ما وجود داره و همونطور که عرض کردم تا زمانی که این حکومت بر سر کاره این وضعیت ادامه خواهد داشت. هر زمانم که ضروری باشه شرایط رو سخت‌تر خواهند کرد، کمون که عرض کردم ابتدای صحبتم که اوضاع اقتصادی کشور به هیچ عنوان سر و سامان نداره، وضعیت اقتصادی بدتر خواهد شد و هیچ زمینه‌ای هم برای اینکه یا هیچ امیدی هم بر اساس همین و اخبار و گزارشی که ما میبینیم، سیاست‌های خارجی رژیم، سیاست‌های این رژیم در منطقه، این امکان رو فراهم نمی‌کنه یا این امید رو به هیچ کس نمیتونه بده. هیچ نگاه واقع بینانه ای که ما در 6 ماه آینده شاهد شکوفایی اقتصاد خواهیم شد، یک شبه از زیر زمین کارخونه‌های صنعتی رشد میکنن، محیط زیست سر و سامان میگیره، آب به رودخانه های ایران راه خواهد افتاد، مشکل بیابی را حل میشه، مشکل 9 میلیون بیکار میرن سر کار. این چه صنعتی است که میخواد در ایران را بیفته با سرمایه‌دارای خارجی که 9 میلیون نفر بیکار ببره سر کار؟ آقای روحانی وعده را از بر چه اساسی، بر اساس کدوم قاعده، کدوم آمار، کدوم رقم میده؟ 9 میلیون بیکار چگونه میتونن سر کار برن؟ 4-5 میلیون دانشجو فارغ التحصیل، فارغ التحصیل دانشگاهی، اینا کجا میخوان سر کار برن؟ کدوم کارخونه رو شما میخواین بسازین؟ کدوم صنعت رو میخواین را بندازید که کالاهای شما با کالاهای صنعتی کشورهای پیشرفته صنعتی دنیا رقابت بکنه؟ نه با کشورهای صنعتی بزرگ دنیا مثل آلمان و فرانسه و آمریکا و انگلستان، با کالاهای چینی رقابت بکنه. اگر شما میتونستید با کالای چینی هم رقابت بکنید، امروز مهر نماز و تسلیم از چین نمی آوردید. شما حتی اون رو هم نمیتونید دیگه تولید بکنید برای جامعه 80 میلیونی. بنابراین کدوم صنعت؟ اینها اگر امروز تولید کننده صنایع هستن، تولید کننده تکنولوژی مدرن هستن، هر روز هم یک اتفاق جدید، یک کشف جدید، یک اختراع جدید صورت میگیره، ریشه تاریخی داره، یک بنیاد و به اصطلاح پایه اساسی داره، سیاستمدار خوب داشتن، سرمایه‌دارهای خوب داشتن که تونستن این شرایط رو برای مردمان کشور خودشون فراهم بیارن. ما که تجارمون دلالن، سرمایه‌دارامون هم دلالن، این سرمایه‌اش رو تو این بازار خوب کار بکنه، اینجا به کار می‌ندازه، تو بازار چین کار میره، چین کار می‌کنه، نتونستن میاره در اینجا به یه شکل دیگه ازش استفاده میکنه. نه برنامه سیاسی، نه برنامه اقتصادی، نه پول، هیچ. نفتم که به روز سیاه نشونده با چوب حراج باید بزنید، نه گازتونم که میگید بیاید 50% تخفیف بردارید و برید، هیچ کس هم بهتون اعتنا نمیکنه.
روزهای آینده روزهای تلخی است و ما اگر ما مردم ایران، اگر جامعه سیاسی ایران، اگر روشنفکران ایران به خودشون نیان، اقدام نکنن، روزهای سیاه‌تری در انتظار کشور ماست و من از این بابت متاسفم و متاسفم که حرفام رو با این جمله تموم کردم. ممنونم از شما. به واقعیت و جامعه بستی که با واقعیت ها آشنا بشه، ولی من هم مثل شما بسیار متاسفم و این در حقیقت یأسی رو که یا یه امید دروغینی رو که اپوزیسیون غیر واقعی در جامعه توضیح کرده کار رو سخت کردن. یعنی اینکه مردم ها همینجور منتظرن. حتی در ایران هم بود که وقتی حرف میزدی هفته پیش همه میگفتن دوشنبه دیگه تمومه، دوشنبه آقای صالحی گفته ور میداریم و درست همه چی رو به غلطکه و درسته و همه در ایران امید دارن به این ماجرا، در حالی که من نمیدونم این امید دروغ رو که دادن بر چه پایه مایه این کار کرده. راجب وضع پولشون، خب اوراق نمیدونم چی چاپ کردن، اونو میتونن با اون اوراق فعلا داخله رو بگردن. تمام پولی رو که اینا دنبال میکنن اینه که بتونن از این پوله در خارج از مرزهای ایران خرجش بکنن. الان شما تو آمریکا نگاه میکنیم اونی که مثلا تو دیترویت، تو نیویورک، این ور اون ور یه دکه هایی رو درست کردن، یا حسین و اعظام داری کنیم، نه هم نهار بدیم، شام بدیم، در حالی که درون ایران امروز اعلام کردن تو چالوس هم چند صد نفر آدم مسموم شدن برای خوردن غذا، غذایی که قرار بوده که شفا دهنده باشه، بگیریم بریم مریضا رو شفا بدیم، همه آدمایی که خودشون سالم بودن مریض شدن. آقا از حضورت ممنون و متشکرم، وقت ما به ما اجازه نمیده که بیشتر در خدمتت باشیم، سپاسگزارم از شما. رخصت میطلبم که در فرصتی دیگر باز هم در کنار شما نازنین باشم و به مطالب شما گوش جان بسپارم. ممنونم از ممنون جناب بهبانی عزیز و ممنون از بینندگان و شنوندگان برنامه شما که بنده را تحمل کردن. محبت کردید، سپاسگزارم. به هر حال گفتگویی بود با آقای حسن اعتمادی، امیدوارم که این گفتگوها کمکی کرده باشد. اگر این برنامه مورد توجه شما نازنینان واقع شده است، سوالات کو لینک برنامه را از طریق فیسبوک و توییتر و گوگل پلاس برای سایرین هم بفرستید. به فیسبوک ما بیاید، اصلا مهمتر آن است که به فیسبوک ما بیاید، عضو فن پیج ما بشوید، یه لایکی بزنید رو صفحه اول، عضو بشید اونجا. و آدرس ما هم هست میهن تیوی عدد 1، عضو میخوام، آدرس ما هست facebook.com/میهن تیوی عدد 1، همین میهن تیوی عدد 1 هشتگ ما هست در تویتر. خوشحال خواهم شد که پذیرای نظرات شما نازنینان باشن. از کاوه نازنین هم در سایت مردم‌ریپورت.net که شبانه روزی تلاش میکنه آخرین خبرها و ویدیوهای مرتبط رو در سایت قرار بده، از او هم سپاسگزارم. دعوت میکنم که خبرها و لینکهای مربوط رو از سایت مردم‌ریپورت.net دنبال کنی. اگه برات مشکله وقتی در سایت میهن تیوی هستی، آخرین اخبار رو کلیک کن یا رو خود دکمه مردم‌ریپورت.net بالا اون گوشه بغل یوتیوب هست، بغل علامت فیسبوک ما هست، اونجاها برید و به حال بخش مقالات ما رو کمک کنید، مقالات رو بخوانید. از راه خواندن است که ما به نوشتن میرسیم. بازم ازت سپاسگزارم، ممنون و متشکر. تا فرصتی دیگه متشکرم از حضورتون.